خب بفرمایید. خب دوستان اگر موافقید که با بیت کوین شروع کنیم. حالا بیت کوین رو اکثرا دوستان تحلیل دارن و تحلیل های زیاد هم ارائه شده و خب اه، شاید مثلا حالا یه خورده تکراری باشه یه سری صحبت هایی که میکنیم، ولی خب گفتم با بیت کوین شروع بکنیم. حالا برای اون دستی از دوستانی که درخواست داشتم بد نیست. حالا بعد میریم سراغ ارزهای دیگه که شما پیشنهاد میکنید. یه تعداد ارزم که حالا دوستان کامنت کرده بودن زیر اون پست، اونا رو هم دونه دونه بررسی میکنم. خب ببینید، بیت کوین از آخرین باری که در موردش صحبت کردیم توی زوم قبلی اتفاق خاصی براش نیفتاده. یعنی ما اومدیم توی این محدوده در موردش صحبت کردیم. حالا این بیسی که اینجا داره میسازه، این فلگی که اینجا داره میسازه، اینجا در موردش صحبت کردیم، ولی خب فعلا همچنان در یک رنجی گیر کرده و اتفاق خاصی براش نیفتاده. حالا ما اگر بخوایم توی حالا تایم فریم ویکلی که داریم بهش نگاه میکنیم، به صورت مشترک حالا دو تا سناریو رو هم با هم بررسی بکنیم. ما حالا فعلا این کف رو اصلا کلا بذاریم کنار. یعنی اینکه این کف حالا آیا این گلف یا فیکوته رو فعلا کاری باش نداشته باشیم. هرچند من حالا سناریوی اصلی که خودم نگاه میکردم به چارت حالا قبل از اینکه این زوم شروع بشه، چیزی که خودم فکر میکنم بهش اینه که این گلفه. یعنی این گلفی که حالا تحت عنوان پی ای ما میتونیم تعریفش بکنیم. یعنی این سر داستان برای ما بشه این گلف، این سر داستان برای ما بشه پی ای و قیمت بره حالا یه LSC بگیره و دوباره ریزش داشته باشه برای فیکوت و بعدش حالا ادامه مسیر. یعنی یه همچین ساختاری مد نظر میتونه باشه. این سناریو اصلی است که حالا من خودم با توجه به این ساختاری که پیش اومده روی چارت دارم میبینم و من ترجیح میدم فعلا حالا با توجه به دیتایی که در اختیار داریم این کف رو تحت عنوان پی ای یا این گلف تعریف کنم. پس من این رو می‌نویسم پی ای و حالا داخل پرانتز این گلف که با اون پی ای چیز قاطی نشه دیگه داستانش لفتی. حالا بعد از اینکه این حالا پی ای یا این گلف اتفاق افتاده، قیمتی ریتریس عمیق ایجاد کرده به سمت بالا. اولین ناحیه که ما داشتیم برای سر راه قیمت، برای اینکه می‌خواستیم انتهای ارزم حضور شما ریتریس و فیکوت این گلف باشه، همین افل پشت سکرتی بود که اینجا در نظر داشتیم و منتظر بودیم که قیمت برسه به این ناحیه و ببینیم که چه اتفاقی براش میفته. ما این FL پشت سکرت رو، خب این کف هم به عنوان سکرت در نظر گرفته بودیم. برای این FL پشت سکرت خب یه جای درستی وجود داشت که حالا توی همین تایم فریم اگر بخوایم بهش نگاه بکنیم، این لستری که هست که اینجا مشخصه. ولی خب اگر ما بخوایم تایم رو هم کم بکنیم، میشه این ناحیه رو یه خورده ریفاینش کرد. هرچند الان دیگه زیاد اهمیتی نداره چون قیمت این ناحیه ما رو اینگولف کرده. ولی اگر میخواستیم حالا قبلش این کار رو بکنیم، این RTP که اینجا وجود داشت و این گره شکست RTP، این هم حالا چون تو دل همون لستریک میافتاد، این هم ناحیه خوبی بود برای حالا فیکوتی که میتونست اتفاق بیفته ولی نیفت. پس الان ما باید دنبال یه ناحیه بالاتر باشیم برای فیکوتمون، یعنی برای این کفی که این گلف نامگذاری کردیم و انتظار داریم یه جای فیکوت کنه. ما باید یه ناحیه بالاتر رو دنبالش بگردیم. خب این هم که اینو مشخصه دیگه، قیمت یه جورایی اصلا ایگنورش کرد این ناحیه ما رو و قبلا هم در موردش صحبت شده بود اگر دوستان خاطرشون باشه. این بود که گفتیم آقا این افتیار لبه پازی که برای این فلگ لیمیت وجود داره، اگر حالا موفق بشه قیمت رو بفرسته پایین و ما اینجا تشکیل یک سیکرت سیگنال بدیم، یعنی یه حرکت اینجا اتفاق بیفته که ما رو بتونه قانع بکنه که اینجا یک سیکرت سیگنال اتفاق افتاده، به احتمال زیاد این جای درست این فلگ لیمیت میتونه کار بکنه و دیگه ریتریس بیشتری نداشته باشیم. ولی از اونجایی که دیگه اینجا سیکرت سیگنالی هم ندیدیم، این احتمال و این سناریو وزن بیشتری پیدا کرد که بتونه این رو این گلف بکنه. حالا ما اگر از دید کلاسیکی بخوایم به قضیه نگاه بکنیم، من اینجا رو مثلا میتونم به صورت یک کانال رسم کنم.
که حالا قیمت بگیم به صورت حالا اوردر فلوی حرکت کرده در اسکیل بالاتر و اینجا هم خب مشخص جایی که این کانال شکسته شده، یه سری پولبک اتفاق افتاده و اولین چیزی که مشخصه اینه که نقدینگی زیادی زیر این افتیاری که اینجا داریم میبینیم وجود داره. پس اولین جایی که میشه مثلا اگر حالا به نتیجه رسیدیم که بشه سلی اینجا گرفت، اولین جایی که میشه برای تارگت در نظر داشت همین افتیاری است که اینجا به وضوح هست و خب نقدینگی زیادی هم زیرش جمع شده. ما از پایین که اگر بخوام یه بررسی داشته باشیم، اینجا رو ما اگر خاطرتون باشه تحت عنوان PHL تعریف کرده بودیم. قیمت اومده بود و ارزم حضور شما ساختار تامین نقدینگی این کینگ که وجود داشت اومده بود و سیمتری این رو تکمیل کرده بود، QM این رو گرفته بود. پس این کف برای ما یک کف محافظت شده یا PHL بود. بعد از اینکه قیمت رفت بالا، ما انتظار داشتیم افتیاری که لبه این پاز برای ما وجود داشت بیاد و هانت بشه و به عنوان ناحیه اجرای سفارشمون کار بکنه و اون حالا کفی که پیوتی که برای اجرای سفارش میخواد شکل بگیره با هانت این افتیاری که حالا تو این تایم نمیبینش، یه تایم دیگه باید کم بکنه، لبه این پاز وجود داره اتفاق بیفته که افتیارش این هست که این افتیار هانت نشد و خب همچنان من اینو نقدینگی اصلی میبینم برای ادامه حرکتی که حالا میتونه اتفاق بیفته به سمت بالا و حالا اینو هم تو تایم پایینتر میتونیم یه خورده اصلاح بکنیم این نقدینگی و این تارگتی که براش مشخص کردیم، چون خب مستحضره که بازار همیشه تمایل داره که به سمت نقدینگی ها حرکت بکنه دیگه و خب اینجا نقدینگی خیلی خوبی وجود داره و همچنین حالا زیر این افتیاری که اینجا وجود داره. حالا بالای قیمت رو اگر بخوام یه بررسی داشته باشیم، ما قبل از این که قیمت از این پاز خارج بشه مربوط به اتفاقات داخل این پاز، اینجا یک حالا پیوتی داریم که من اینا رو اجازه بدید یکم بدم چپ که دیگه فعلا با اینو کار نداریم، خلوت بشه شارتمون. اینجا یه پیوتی هست که حالا زمانی که قیمت هنوز داخل اون پاز بوده اومده و QM این ساختار تامین نقدینگی سمت چپش رو برای ما گرفته. یعنی قیمت از این خارج شده اومده سیمتریش رو تکمیل کرده و ادامه ریزش رو به سمت پایین داشته. پس این سقف هم میتونه برای ما یک سقف PHL باشه. خب طبیعتا ما هر سقفی که به عنوان سقف PHL داریم، دوستان صدای من فقط هست احیانا قطع و وصل نمیشه چون یه بله لحظه بله. نه نتم اوکی فکر محمد میکنم جان، ادامه پرید. بده. امیر جان همه صدای چیز من اوکیه. بله بله، هست؟ همه چیز اوکی. آره. خب خدا رو شکر. اوکی. خب ما این PHL رو اگر بخوایم در نظر بگیریم، این هر PHL خب یه پازی داره دیگه، یعنی ما پازش رو که این کینگ تشخیص دادیم و برای باز شدن این پاز این PHL ما احتیاج داریم که اون ناحیه اجرای سفارشش این گلف بشه که ما اگر اینجا رو یه خورده تایم کم بکنیم و کات بکنیم بریم تایم پایین تر، اون آرس پایینش رو بتونیم تشخیص بدیم، میتونیم ناحیه اجرای سفارشش رو مشخص بکنیم. خب اینجا ما چند تا چیز میبینیم برای ناحیه اجرای سفارشش. یه RTP بزرگی که اینجا وجود داره، یعنی کل این کینگی که به عنوان RTP میتونیم در نظر بگیریم و این حالا گره‌ای که RTP ما رو هولد کرده، این یه ناحیه میتونیم حالا به عنوان جای درست در نظر بگیریم، یعنی آرس پایین در نظر بگیریم. یه آرس هم داریم اینجا دیگه، اگر دقت بکنید حاصل شکست این کف به ما کینکی رو داده که خب هولد قیمت رو هم انجام داده، قیمت ازش خارج شده اومده داخلش هولد شده و اومده و پایین ترین کف رو برای ما زده که ما حالا این دوتا ناحیه رو به عنوان آرس پایین میتونیم در نظر داشته باشیم. ولی خب من خودم ترجیح هم اینه که اگر آرس داشته باشم از همین آرس هم استفاده بکنم دیگه، یعنی آرس برای من اولویت بیشتری داره تا این گرهی که RTP رو هولد کرده، چون معمولا RTP زمانی شکل میگیره که این آرس ما این گلف میشه، حالا یا این گلف داخلی اتفاق میفته یا مثل اینجا چیزی که داریم میبینیم کامل میاد و این گلف
خارجی رو انجام میده و بعد میاد ریتریسش رو انجام میده و ادامه حرکت. که حالا اینو اگر به سمت جلو هم منتقل بکنیم احتمالا نشونه های بیشتری هم داشته باشیم برای اینکه ناحیه‌مون ناحیه درستی هست. که اگر دقت بفرمایید من این ناحیه رو اگر به سمت جلو منتقل بکنم، این جایی که اومده این گلف شده، خب قیمت اومده یه ساختار دوباره ساخته و یه ریتریس عمیقی ایجاد شده به اصطلاح. پس اینجا میتونه ناحیه خوبی برای آرس پایین باشه. کل این کارم به خاطر این انجام دادیم که میخواستیم ببینیم پاز این PHL برای ما باز شده یا نه. یعنی قیمت توی این مسیری که داره میاد ما باید اون موانع سر راهش رو مشخص بکنیم و جاهایی که احتمال ریتریس وجود داره رو مشخص بکنیم. که اگر من اینو به سمت جلو منتقل بکنم، خب میبینید که قیمت اومده و این گلفش کرده و این دلیل این که قیمت داره اینجا یک فلگی میسازه و خب یه درگیری داره، همین این گلف اجرای این PHL میتونه باشه. فقط نکته که هست، ببینید ما بعد از هر این گلفی، یعنی ما اگر میخوایم خراف جهت یه تریدی رو داشته باشیم، بعد از هر این گلفی حتما باید حالا یه جهت مخالفش رو ببینیم برای اینکه بخوایم حالا یه معامله خلاف جهت داشته باشیم و معامله مطمئنی باشه و درصد ریسکمون رو بیاریم پایین. که من برای این کار آقا اومدم. جانم. محمد جان، جانم. سلام، خوبی؟ سلام سلام مخلصم. آقا من یه سوالی تو هم داستان دارم صداتون عزیزتون. یعنی تو این بحثایی که آقای همتی میکرد، خب ببین، مهم. یکی اگه چهار تا کم رو کنی من بهت بگم. الان صدا خوبه؟ صدا والا صدات خیلی قطع و وصل میشه، داری؟ نمیدونم برای من قطع و صدا وصل میشه بله یا هست؟ بله. آره آره، هی قطع و وصل میشه. آره. نه احسان جان صدای شما قطع و وصل خب، میشه. حالا لطف کن نت تو عوض بکن چون ما متوجه نمیشیم شما چی میگی. صدا عوض کنم. نتم عوض کنم. آره آره آره. خیلی خوب، پس دوستان اینجا ما یه این گلفی داریم، گفتیم که اگر قرار باشه ما این رو به سمت پایین و به سمت این نقدینگی ها برای حالا اف او یا همون فیکوتی که قرار بعد از این گلف میخواد اتفاق بیفته بخوایم تریدش بکنیم، باید یه جهت مخالف رو ببینیم. خب من اگر همین ناحیه رو به سمت چپ بیام، یعنی یه خط زیر این کف الان میندازم صدا و بیام به خوبه؟ سمت چپ. آره احسان جان، ولی خب یه لحظه اگر اجازه بدیم من اینو تمومش کنم، بعد میریم سراغ سوال شما. ببخشید عذرخواهی میکنم. همین تیکه رو من تمومش کنم بعد میریم سراغ سوال شما. ما اینجا چیزی که داریم، نگاه کنید اینجا فلگ لیمیتی وجود دارد که ما باید جای درست این رو پیدا بکنیم. یعنی از بالایی که قیمت این رو شکسته و یه جایی رو اینگولف کرده، توی برگشت اگر بیاد جای درست این رو اینگولف بکنه، این برای ما میشه PA، یعنی PA جهت مخالف. و دیگه میدونیم که قیمت قرار نیست سقف جدیدی بزنه و به احتمال زیاد میخواد بیاد توی ریتریس. حالا بیایم اینجا یه جای درستی برای این اگر بخوایم مشخص بکنیم. خب این کینک هم مشخصه دیگه، هم ساختار داشته و هم هولد قیمت رو داشته، پس به عنوان یک فلگ لیمیت میتونه برای ما معتبر باشه. من اگر اینجا رو یه خورده تایم کم بکنم و برم تایم پایین، آرسی که اینجا میشه حالا مشخصش کرد. خب از چند تا چیز میشه استفاده کرد. یکی این که ما اینجا داریم یه سیکرت سیگنال میبینیم، یعنی قیافتا برای من این میتونه به عنوان یه سیکرت سیگنالی باشه که قیمت اومده کف زده و بعد ازش عبور کرده. یعنی یه چیزی پایینتر از پشت این سیکرت میخوایم ازش استفاده بکنیم. و از طرفی اینجا که قیمت اومده از این کینک ما خارج شده برگشته و انگار این دهانه ای که اینجا شکل گرفته یه چیزی رو گرفته، یعنی یه چیزی رو گرفته. یعنی آرس پایین اینو معمولا یا اینر اینو میاد معمولا بر میداره و تشکیل دهانه انجام میشه. که من اینجا با توجه به این نکاتی که گفتم اینجا یه فلگ لیمیتی رو دارم میبینم که هم قیمت رو هولد کرده و همین شونه چپ روش هست و اینور دارم. همین موافقین آقا محمد؟ همین رو آره. میخواستید بکشید؟ خب
خب اوکی. خب که حالا اینو ما اگر رسم بکنیم، من اینجا اینو توی دیتای فیوچرز که من دیدم، حالا فکر میکنم این کینک اومده، دیتای اثبات که دیدم فکر میکنم این کینک اومده بود سواب شده بود، یعنی اینجا دیگه ما هانتی نداشتیم. خب برخلاف این دیتای فیوچرز که داریم میبینیم. حالا اینو بریم اونورم یه نگاهی بندازیم، بعد دوباره باز برگردیم همینجا. چون اگر بخوایم همینو استفاده بکنیم ازش، نگاه کنید من اگر بخوام اینو بدم جلو، اینو بدمش جلو، اتفاقی که افتاده اینه که قیمت اومده و زیرش رو زده، یعنی باید پی ای در نظر بگیریم. اون وقت اگر بخوایم اینو پی ای در نظر بگیریم، اتفاقی که میتونه بیفته اینه که حالا ما بگیریم این پی ای، یعنی این گلف جهت مخالف بوده، دوباره این پی ای بوده، این سکرت بوده و الان قیمت اومده بالا میخواد بچرخه. خب تنها چیزی که اینجا میشه به نظرم در نظر گرفت برای این چرخشه، حالا این کینکی که اینجا به عنوان کینک ساختار تامین نقدینگی یا LS ما اینجا بوده، این باید جای درستش کار میکرده دیگه. یعنی اگر اینور این گلف داشتیم به احتمال زیاد این LS ما باید کار میکرد. در صورتی که من این چیزی که دارم میبینم قیمت به خاطر نفوذ زیادی که اینجا کرده، این جای درست LS ما رو اینجا این گلف کرده. پس به نظرم این جای درستی که اینجا مشخص کردیم این گلف نشده. حالا یه لحظه همینجا رو نگه دارید، بریم روی دیتای اثباتش، این همین ناحیه جای درستی که پیدا کردیم رو یه لحظه چک بکنیم، دوباره برمیگردیم همینجا ادامه داستان میریم. چون من اینو فهم کنم روی دیتای اثبات نگاه کردم که اونجا، آها اینجا ناحیه‌اش هم کشیدم. آها نه، اینجا هم پشتش رو هاند کرده و باید از همین کینک استفاده بکنیم. اینجا هم هانت داره. خب اگر ما اینو هانت بگیریم، حاصل شکست هست یا نیست؟ یه لحظه من اینجا یه بار دیگه تایم کم کنم، پس برگردیم دوباره سراغ همون دیتا قبلیمون. یه جای کار من احساس میکنم اینجا میلنگه، یعنی باید روی این جای درستی که پیدا کردیم یکم تجدید نظر بکنیم. دوستان بگید اگر نظر خاصی دارید. من نمیخوام فقط خودم صحبت بکنم، یعنی شما هم اگر نظری پیشنهادی دارید بگید حتما. محمد جان ولی صدا میاد الان؟ خوب شد الان صدا. هست. بله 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 الان بهتره. این چارت رو یه زومات میکنی توی روزانه، الان باش. هم ببینم که این چیزی که من میگم درست هست یا نه. چارت روزانه. یعنی آره اون سقف 69 معلوم باشه این چیزا. خب همینجا. خب ببین شما بفهم. الان اونو سقف 48 رو پی اچ ال گرفتی درسته؟ سقف بله. بعد الان شما داری میگی که تو این فلگه دنبال اون اجرای میگردی، میگی که اجراش این گل شده درسته؟ اون باکس درست صورتی. حالا درست من یه چیزی میگم. ببین طبق گفته های همتی شما اگه این سقف 69 خب م، و کف 28 یعنی این و این، خب درست یه پاز در نظر بگیری، درست قیمت وقتی از پازش میاد بیرون، خب اون PHL داخل پاز انجام شده دیگه درسته؟ شما بله وقتی از پاز میای بیرون، وقتی برمیگردی داخلش دیگه نباید با اجرای اینجا کار داشته باشید دیگه. طبق گفته‌های همتی باید شما یعنی اون سقف و PHL بگیری، بعد اجرا رو داخل این فلگه خب بخوای. چون ما الان پشتش هم هیچی نداریم، خب نمیدونیم که چجوری داستانش دیگه. اینو درست میگم یا نه؟ آره نگاه کن، یه وقتی هست شما میخواید یعنی مثلا یه منظورم ناحیه. اینه که الان با اجرای اونجا آره خیلی مسئله ما الان فکر نکنم باشه دیگه طبق اون داستانایی که، یعنی الان ما اون سقف رو مثلا پی اچ ال میگیریم، داخل این پاز یه اجرا میخوایم دیگه، ولی کدوم واسه سقف و چل میگیرید؟ همین سقف 69000 رو دیگه. ببین شما اینو یه پاز در نظر بگیر، خب خب
ما اومدیم زیرش رو زدیم دیگه، اومدیم دوباره برگشتیم داخلش. مهم. ما آقا الان این جان، من شد. منظورشون رو فهمیدم، من جوابشون رو آره الان نه میدونم. متوجه شدم، نه متوجه الان شدم. یعنی شما میخوام منظورم اینه همون که سوالشون فازی اجرا که در گرفتن موردش واسه صحبت میکنن این فاز اشتباهی باشه کلا. نه میخوام سوالشون تمام بشه که بعد من صحبت کنم. اوکی، خب بس. باش. الان متوجه منظورم شدین؟ بله کاملا منظورم اینه که شما الان ببین این پی اچ ال که شما در نظر گرفتی اینجا، خب درست. شما داخل این پازین. الان اگر قیمت قبل اینکه اون از پاز خارج میشد دوباره میتونستیم واسه این فلگ مشکی که کشیدین اون اجرا رو بخوایم، خب. درست ولی وقتی درست ما از پاز اومدیم بیرون برگشتیم دیگه، ما اجرا رو واسه پی اچ ال سخت میخوایم دیگه. متوجه شدم، بله متوجه شدم. یعنی شما خب اونو یه داستان بزرگتری در نظر میگیریم، اون پی اچ ال شده، خب. بله الان که بله دوباره برگشتیم اینجا، ما دوباره یعنی آقای همتی همیشه همینو میگه دیگه، میگه که شما وقتی اومدید داخل دیگه اصلا کاری به چیزای داخل اون فلگه دیگه نباید داشته باشین. باید درست. ببینین سختتون کجا پی اچ ال شده، یه اجرا واسه اون بخواین. خب الان شما میتونید بهم بگید که این سقف کجا پیچل شده؟ همین دیگه میگم خب پشتش که ما نداریم. الان میگم درست. این کاری که دارین میکنین یعنی یه مهم. کاریه که یعنی اون طبق چیزای LFTه، چون من که دوره رو شرکت نکردم حقیقت، ولی درست درست. نه متوجه حالا میخوام شدم. ببینم ببینید شما از اینجا دارین اجرا میگیرین، یعنی این رواله، یعنی باید اینجوری آره باشه. عرض میکنم خدمتتون. بله ببینید نکته ای که هست، من خودم قبل از اینکه بیایم سراغ این ناحیه، نمیدونم شما تشریف داشتین داخل زوم یا نه، اینو گفتم که حالا این پازش عوض شده، ولی خب یه وقتی هست ببینید ما میخوایم یه ناحیه ای رو ترید بکنیم. در این صورت این حرف شما حرف کاملا درستیه، یعنی اینکه بیایم از اینجا یه ناحیه ای رو مشخص بکنیم به سمت جلو بفرستیم و بخوایم تریدش بکنیم، کار اشتباهیه. چون قیمت اصلا پازش عوض شده، یعنی از این پاز خارج شده. یه وقتی هست قیمت داره میاد به سمت این نواحی، یعنی از یه جایی، از یه پاز دیگه داره میاد به سمت این نواحی که وجود داره. در این یعنی که ما صورت پشت هم نداریم دیگه، درسته؟ شما برای اینکه بتونید ریتریس های توی مسیرتون رو مشخص بکنید باید یه همچین کاری بکنید. یعنی در نگاه کنید تفاوتش رو باید متوجه بشید یعنی میگم یه وقتی هست شما میخواید تریدش بکنید، یعنی من اومدم این ناحیه رو مشخص کردم، میگم قیمت الان اینجاست داره میاد میرسه به این ناحیه، من اینو سل کنم بیاد پایین. این کاری که دارم میکنم کار اشتباهیه. چرا؟ چون همونجور که شما هم گفتید پاز عوض شده. ولی یه وقتی هست قیمت داره از پایین میاد به سمت بالا، ناحیه اصلی سل من جای دیگری است، ولی توی این مسیری که قیمت داره میاد بالا، خب قیمت نمیتونه کامل شارپ همه مسیر رو بیاد دیگه. طبیعتا توی مسیر یه سری ریتریس های اتفاق میفته. اون ریتریس هایی که اتفاق میفته دقیقاً همین PHL و اجراهایی هستن که توی مسیر وجود دارن. یعنی PHL و اجراهایی که توی مسیر برای ما وجود دارن رو ما از قبل مشخص میکنیم برای نواحی که احتمال ریتریس داره. چون ما میگیم همیشه بعد از این گلفه PHL ما انتظار یه هانت خارجی داریم، یا انتظار یه ارزم حضور شما فیکوت داریم، ریتریس عمیق داریم. پس ناچارن ما باید تمام اون PHL یا اجراهایی که توی مسیر وجود دارن رو مشخص بکنیم برای اینکه بتونیم ریتریس ها رو به دست بیاریم. حالا فارغ از این داستانایی که گفتم، من خودم به شخصه توی این چارت الان جز این اف ال پشت سکرت، یعنی اگر با این سناریویی که این سکرته و یه اف ال پشت سکرت و یه جای درستی برای این وجود داره و این LS بالا، چیز دیگه ناحیه دیگه ای نمیبینم. یعنی یه LS کینگ دارم این بالا که اونم سناریوی اصلیمو گفتم اول صحبتام که اینجا این گلف باشه، این پی ای باشه LS و بعد بیاد برای فیکوت. و جز این دوتا ناحیه دیگه‌ای برای فروش ندارم و نداشتم، از قبل هم نداشتم. ولی این نواحی که داریم در مورد صحبت میکنیم و پیدا میکنیم صرفا برای پیدا کردن اون ریتریس هایی توی مسیر هست. اوکی مرسی، متوجه شدم. یکم ببین وقتی پشت نداشته باشه چارت یکم سخت میشه دیگه داستانش. آره دیگه داستان ما با کریپتو همینه دیگه، یعنی یکم حالا بیت کوین خوبه، بعضی از ارزها رو الان بریم نگاه کنیم اصلا
هیچ دیتایی نداره، یعنی خیلی سخت میشه تصمیم گیری توشون. ولی محمد جون، اگه حالا من نمیدونم چقدر شما کریپتو رو دنبال میکنین، این چارت های روزانه مثلا همه این آلت کوین ها مثل دات ایدات همه مثل سولانا، هر چی رو نگاه میکنین تو روزانه، خب درست. میبینی که اینا هیچ کدوم از پایین جای درست رو بر نداشتن، یعنی همه اونا من ریزشی میبینم. حالا اگه حالا نمیدونم، میرسیم به اون احسان جان، اجازه بده منظورم میرسیم. اینه که میگه همه رو با هم دیگه نگاه میکنی، مثلا آدم فکر میکنه که بیت یه پایین خوبی میزنه، حالا نمیدونم درست دیگه از درست کجا، ولی درست، کاملا درست. محمد جان اگر که جان تمام متین شد من این جان، چیزی بله اضافه بله بکنم، بله، فکر میکنم خیلی بفرمایید کمک بکنه. ببین بفرمایید. اسم جان هستی با ما؟ آره آره عزیز. ببین شما حرفی که میزنین درسته. ما اگر که پازمون این باشه، خب این دقیقاً. پیچل این پاز بوده، یعنی ما توی هر کدوم از این بالا زدن ها این سقفمون باید ازش چیز میشده، پروتکت میشده به قول. خب اوکی. ولی وقتی که از پاز خارج میشیم، خب این کینکی که سقفش پروتکتده الان دیگه واسه ما میشه یه دونه افتیاری که نشسته روی یک سطحی و حالا مثلا پشتش یه نقدینگی جمع شده. خب اوکی. درست درست ما اینجوری درست. ما اینجوری نیست که افتیارمون هیچ موقع کار نکنن که. خب نه افتیارها کار که کار. میکنم، اختیار خب پایینی هم دیدی چه جوری که از 24 پرتش کرد به سمت 49، اون پایین هم خب اختیار دیگه محمد کشیده. آفرین قربون دستت. خب حالا اگر که بخوای ریتریس افتیار ها رو در بیاری، خب باید بگردی و دنبال سفارشات جاموندهشون بگردی. متوجهی چی میگم؟ من که با همه اینا اصلا مشکلی ندارم، من کلا داستان این قاعده رو داشتم میپرسیدم، خواستم ببینم که ما از پاس خارج شدیم آیا اونجا مثلا یه جای خیلی مهمیه واسه ما، یا ما فقط صرفا انتظار مثلا یه واکنش رو ریتریس داریم. همین که آقا محمد هم گفتن نه خیلی اونجا جای مهمی نیست، فقط من واکنشش رو میخواستم همین. محمد جان، من یه وگرنه چیزی که اضافه کنم به داستانی بله چیز که دیگه، بله. الان من خودم از MPL این افتیاری که شما دارین میگین، خب یعنی از همونجا مثلا ساعت زیر 48 خیلی انتظار واکنش شدید دارم، یعنی اینکه به قول شما دوست دارم این افتیار کار کنه دیگه MPLش بله درست. بله. آره ببین من اینجا. صرفا روی آره روی چارت هاست، یعنی روی حالا به عنوان اینکه این چارت بیت کوین، در مورد بیت کوین که حرف نمیزنیم، داریم در مورد مفاهیم صحبت میکنیم. متوجه چی میخوام بگم؟ یعنی میخوام بگم اون MPL افتیاری که ما توی RTM قدیم داشتیم رو الان میتونیم دقیق تر پیداش بکنیم و راهش همین بود که الان محمد ارائه کرد. متوجه چی میخوام بهت بگم؟ آره مرسی کاملا متین جان، متوجهم. مرسی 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 دوستان، عالی بود. محمد امیر جان جان اینجا بفرمایید. هم آره یه پازی ما یکم چهار تا بالاترش هم نشون بدیم. بله بفرمایید. ببین من بخوام امین بگم جان سلام، انتهای ببخشید. جان. معذرت این دیتایی که حالا دنبالش میگشت محمد جان، BTC USD بایننس اون کینکر رو هانت نکرد. حالا من داشتم تو سیستم در می آوردم توی BTC به USD توی بایننس هانت نشده. حالا اگه می‌خواستیم آره بریم به رو اون نظر ادامه دیتا، حرکت صعودش رو بتونه انجام بده، چون بعد یه صحبت دیگه آره روی اینگولف پی ای که الان داشتیم صحبت میکردیم، مگه مهمه که جای درست الس رو برداره؟ شاید بخواد سکرت بشه یا هر چیزی. خود امینم میگفت ممکنه یه چیزی بیخ قضیه باشه بخواد اونم برداره. مهم اینه آره که خب سقف از این این ور گلف ببین، رد چون نشه. درسته؟ درست میگی، ولی خب از این برم خیلی مشکوک به اوردر فلو گیر کرده دیگه قیمت، یعنی این حرکت برای من به نظرم یه شونه چپ میتونه باشه، یعنی یه بالای دیگه میتونه داشته باشه. این تمام این بله داستان رو بفرمایید، در حالا دست کنار. یه فرد نشه حالا ما مثلث که صحبت بخواد اف میکنیم. او شه. آره حالا میرسیم، امیر جان صحبتشو تکمیل کنه بعد ادامه داستان آره رو میریم میخواستم بگم که ازت. از این داستان اینم که طبیعتا برای من ببخش. یه سکرته، میتونیم از این هم یه آها. سری نخایی بگیریم که خب. جای درستش یه اینجا این گلف شده و اینجا فیکوت کرده. حالا همین جای درست رو من دادم جلو، قیمت هنوز نرسیده بهش و میفته یه چیزی تقریبا از سمت راست بخوام بکشمش خیلی خلاصه تر میفته اینجاها تقریبا. و اگر بخواد بره آرس بالای سمت این پاز، یعنی این هم چون خودش به عنوان یه فلگ لیمیت میشه در نظر گرفت، چون هولد مناسبی داره
و میشه از آرس پایین و بالاش. حالا اگر اینو ما آرس پایینش بگیریم و این چیزی که من گفتم بشه جای درست آرس پایینش، یه آرس بالا هم اینجا داره که اتفاقات جالبی افتاده کلا تو رفت و برگشتایی که قیمت بهش داشته و اینکه آره میتونه قیمت بره بالاتر و ادامه این حرکت رو داشته باشه. انتهای این حرکت واقعا الان معلوم نیست برای ما. یه چیزی تشکیل م، بده قیمت، امیر این اینو گلف موافقی بگیریم ازش. که اینو موافقی که ما تا همین LS بالا مقصدمونه دیگه، یعنی فعلا مقصد نهایی که میشه براش در نظر گرفت اینجاست. حالا آره از اینجا دقیقا به بعدش پشت رو باز هم دوباره باید صحبت بکنیم و پشت توی هم این مسیری که داره میاد یه سری ریتریس هایی باید اتفاق بیفته، یه سری نقدینگی ها هم وجود داره که هانت نشده که باید هانت بشه به احتمال زیاد و در ولی نهایت این میخواد گلف قیمت برسه به مهمتری اینجا. لازم داره دیگه الان قیمت. آره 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 یعنی یه آره پروتکت بزنه قیمت که برگرده سراغ یه م، فاز پایین‌تر. آره ما اگر این رو به عنوان یه پروتکت قبول داریم، یه آرس پایین اینجا داریم دیگه. قیمت بعد از اینکه سقف رو بزنه بیاد به این جای درستش، حالا ببینیم چه واکنش نشون میده، این نقدینگی زیرش هم خیلی خطرناکه دیگه، احتمالاً بخواد بیاد پایین‌تر. باید اجازه بدیم یکم به قیمت، به نظرم چند تا چیز بسازه برامون. آره دقیقا دقیقا. خب ببین این حالا اون دیتایی که دوستمون گفتن BTC USD گفتید. بله بله BTC USD توی بایننس. یه لحظه پس اونم چک کنیم. ببینید نگاه کن، فقط من کل مشکلم با این تیکه اینه که این اگر حالا این گلف کرده دیاموندم کرده، یعنی دو بار پشت این ناحیه رو زده، این گلف دیاموند کرده، باید معمولا حالا پی ای هم بگیم باز کرده دیگه، این اوردر فلویی که اینجا شکل گرفته معمولا خطرناک میکنه داستانو. یعنی حتی ما فرض رو بر این بگیریم که این اینجا اومده تا بیخش اومده و هر چی افتیار بوده هانت کرده و اوردر فلو گرفته میخواد بیاد پایین، این اوردر فلوی که این ور قیمت بهش گیر کرده یه خورده مشکوکه برای من. کمان که حالا توی تایم پایینم یه سکرت اینجاها فکر میکنم داشتیم آره میدیدیم برای دقیقا. هانت این. آره آره. آره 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 بعد برای همین من احساس میکنم که کل این ماجرایی که داره تشکیل میشه، حالا این مثلث یه الگویی که اختیار هست، ترمینال. این یه حالا اگر بخواد بریزه یه شکست جعلی مثلا به سمت بالا بده و بعد مثلا این کار رو بکنه، یعنی بیاد پی ای رو بعد باز بکنه. بعد اینکه این پی ای باز شد بعدش خیال راحت بتونیم یه ناحیه‌ای رو با توجه به چیزی که ساخته گیر بیاریم و اونجا مثلا وارد بشیم به سمت پایین تریدش بکنیم. برای همین من اینو یک خورده شک داشتم نسبت به این جای درستی که مشخص کردیم، حالا یا دیتایی که داریم بررسی میکنیم، چون احساس میکنم که این گلف نشده و من اینو یه خورده دوباره همینجا رو تایم کم کنم، این چین که حاصل شکسته رو پیدا بکنیم، چون این چیزی که ما گرفتیم فکر کنم حاصل شکست نبود. منم همین میخواستم بگم اون موقع. نه نه محمد یه چیز دیگه من اضافه بکنم. بله این بله. این کینگ که شما گرفتی ساختار داره ها، خب ولی آها. اگر که یه کمی از دورتر نگاه بکنی یه دونه کینگ پایینتره که اوردر فلو رو شکونده از چپ. ببین این میدونی. همین که کشیدم متین نه نه اومدم نه نه پایین ترین. نه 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 کلا در مورد کل این کینگ دارم حرف میزنم. اصلا آها خب. اصلا میخوام بگم از چپ بهش نگاه بکن. ببین آقا مهم. اوردر فلو چجوری اومده بالا، کدوم کینگ بوده اوردر فلو شکونده ها. اینی که گرفتی ساختار خیلی قشنگی داره، هولدم کرده، همه چیش حله. خب درست. ولی من میگم یه چیزی انگاری اینجاها چیز شده، شکسته، نه انگاری مهم. تا این، یعنی این کفه تو انگاری چی رو مثلا این گلف کرده که بعد اومد اینو گرفته. متوجه میخوام چی بگم؟ میخوام بگم شاید آره آره آره. این صرفا یه ریتریسه. شاید مثلا اگر که دنبال اف او هم بگردیم شاید تو کینک پایین تر هم بگردیم اشکال نداشته باشه. مهم. آخه نیا کن اونجوری باز کمکی بهمون نمیکنه. کین که پایین تر من بگیرم اصلا قیمت بهش نرسیده یا مثلا حداقل به جای درستش نرسیده، واسه همین اومدیم آها میخوای سراغ این بگی چون کین. این بله بله این اولین تو راه بوده. بله بله این که گفت. آره میخواستیم ببینیم که اون کفی که الان قیمت اومده زده آیا جای درست این کینک رو، حالا میخوای اسمشو هر چیزی بذاری، FL بذاری، ساختار بذاری، به هر حال چون ساختار تامین نقدینگی داشته یه QMی داشته بله دیگه. آرس پایینش معتبره. بله دقیقاً و دقیقاً.
حالا حاصل شکستشو که من گرفتم شد این کینک، یعنی الان تبدیل به این کینک شد. بعد اینو اگر بریم جلو اینو ببینیم چی کارش کرده. محمد جان مینور نگرفتی؟ من یه خط زردی انداختم و دراپ استراپش حالا کجا؟ بزرگ ولی یه لحظه ببخش، برگردم دوباره. خب چی دیدین شما؟ دراپ استراپ بزرگ هست. خب ساختار دیگه. خب اینو این میگین؟ کینک نه کینک بالاترشه اینجا. اما کلش آها کل این داستان رو دیدید؟ کل اینو؟ آره آخه نیا آره کنید این حرفتون حرف درستی ها، ولی این برای دادتش پایین ولی بقیه داخلش دیگه مینور داریم میگیریم، متوجهم، برای یا پیدا حالا کردن پایینیش این گلف سکرت این شده یا کار اینکه مناسب نیست. متوجه چی میگم؟ میگم اگر شما آره بخواید این آره گلف رو آره نگاه کنید، این گلف رو پیدا کنید، ناحیه به این بزرگی کمکتون بهش نمیکنه. بدم چی بدم به نه خودش کلا دراپ بیس دراپ بزرگ کینکش توی لگ من چپش که نه این دراپ فرق بیس دراپ میکنه. رو هولد کرده. اون قضیه دوستان ببخشید، کنسله. آقا میساق میشه لطف کنید مایکتون رو ببندید دوستان. آقای من میوتشون کردم، ادامه بده. مرسی مرسی. بسیار عالی، ممنون. مرسی. خب میشه بکشید شما. من ببخشید حواسم پرت شد یه لحظه. محمد جان جانم. کل دراپ بیس دراپ رو نمیگم، اون کینکی که سمت چپ هولدش کرده رو میگم، توی لگی که داره آها میریزه. اینجا آره یا رو این داری. سیکرت شده یا بالایی که هولد کرده. آها ببین ما چون اینو سکرت تعریف کردیم گفتیم یه افلی پشت این سکرت باشه دیگه، یعنی سکرت معمولا به دی پی میخوره دیگه و افلمون میشه اون چیزی که حاصل شکسته. یعنی ما اگر مثلا شما نسبت به این کف اگر بخوای در نظر بگیرید، اون کینکی که حالا قبل از شکست بوده، تمام اینا قبل شکست بودن، ولی اینی که الان مشخصش کردیم حاصل شکست بوده. خب حالا درسته مثلا فیلیپ خوبیه ها، ناحیه‌مون فیلیپ خوبیه، ولی هولد درستی نداشته ناحیه‌مون دیگه، هولد درستی نداشته. قبول دارم اینو کاملا. از طرف اینور باز دوباره واکنش خوبی داشته. حالا با همین یه لحظه بریم جلو ببینیم چه اتفاق میفته. اینو بیایم جلو، اینم آخه تا بیخش اومده ها، ولی یعنی من باشم توی لایو میگم آقا این گلفه، یعنی یه بار زده دوباره زیرش رو زده، یعنی این گلف دیاموند کرده دوباره نشسته الشش هم لبش، نشسته. آره. نشسته لبش الس گرفته. خیلی خیلی شبیه این گلف این پیوتی که اینجا شکل گرفته. باز از طرف این اوردر فلوی که اینجا قیمت بهش گیر کرده، یه جورایی مشکوک به اینه که یه بار دیگه میخواد بره سقف رو بزنه. خب یعنی یه بالای دیگه بده، این الگویی که اینجا تشکیل شده یه شکست فیک از بالا بده و بعد بیاد به سمت پایین. کما اینکه ما این بالا هم یه ناحیه‌ای داریم که قبلا هم حالا در موردش صحبت کردیم، یه افتیاری داریم، یه MPL این کینکمون. ببینید دلیلم برای این حرف اینه که حالا ممکنه هم از همینجا بیاد ها، یعنی واقعا این گلف باشه، یعنی PA باشه و دیگه قیمت سقف جدید نزنه. ولی من خودم باشم به شخصه اینجا رو الان جرئت نمی‌کنم که سل بکنم به دلیل این اوردر فلوی که اینجا شکل گرفته. و از طرفی از پایینی که قیمت داره میاد بالا، الان اینجاها مثلا حالا این PHL و این اجرایی که ما براش مشخص کردیم یک ریتریسی داره دیگه. حالا میتونه ریتریس عمیقی هم باشه که اگر بخواد بیاد بره بالا، مثلا برسه خودشو برسونه به پشت این افتیارا، باید پاکسازی بکنه دیگه توی مسیر هر چیزی که هست. و این MPL اینجا هم به هر حال فرشه دیگه، یعنی این کینک MPLی که اینجا داریم میبینیم فرشه. که حالا متین جان هم خیلی نکته خوبی گفت دیگه، این الان زمانی که پاز عوض شده ماهیتاً برای ما تبدیل به یک افتیار شده. ولی خب افتیارها معمولاً میبینید دیگه MPLش کار میکنه که دیگه کامل پاکسازی بشه، یعنی MPL اون افتیار ما زمانی که کار میکنه ما متوجه میشیم که تازه دیگه این سطح جعلی ما کارش تمام شد دیگه، یعنی کاملا تخلیه شد. برای همون من الان این ناحیه رو در نظر دارم که قیمت هنوز بهش نرسیده و یه افتیاری هم که اینجا قبل شکست داریم میبینیم توی 4 ساعته و با هانت این افتیار که انتظار دارم که حالا قیمت یه بالای دیگه بزنه
و بیاد روی این ناحیه. بعد اینکه اومد روی این ناحیه بتونم حالا با توجه به ساختار و الگویی که داره شکل میگیره اینو سلش کنم به سمت پایین. و حالا دارم میگم سل میکنم، من خودم سل نمیکنم، یعنی چون ترید نمیکنم، دارم برای کسایی میگم که حالا اگر موافقن با این سناریو میخوان سل بکنن، این به نظرم چیز منطقیه. حالا دوستانم اگر نظری دارن بگن نظرشون رو. تو تضمینی وجود نداره واقعا این سل داده بشه، شاید قیمت بخواد بیاد پشت. آره آره تکس هم آره، بزن. بره از بالاتر بیاد. آره. بله. آره آره نقدینگی اون من پشت هم میگم جای خیلی درست جذابه. بایو پیدا بکنیم خودش یه دونه حرکت بهتری میتونه باشه، چون رو سله خیلی شک داریم که دقیقا از کجا هست. درست. جای درست بایو اول پیدا بکنیم. بعد من یه سناریو دیگه داشتم اون روزم توی زوم قبلی گفتم بهتون. خب مهم. گفتم این که اورجین به اورجین شده، همینجا اگر نگه دارید، این که اورجین به اورجین شده، مهم. درسته، این خودش بله رو بگیریم دی پی شده. خب بله بله. و اینرش باید به ما PHL بده، درسته. اگر اینرش اینگورد شده باشه و کپ زده باشه برای ما به منزله سکرته. اگر اون اورجین به اورجینه رو یه اینر ازش در بیارید آقا محمد، خب اه، ببینیم روی اینرش PHL شده یا اینکه اینر اینگورد شده و رفته کپ زده. اگر اینر اینگورد شده کپ زده، دیدگاه سکرت بگیریم شما و دیگه دارید با از قسمت دیدگاه اجراش اصلا قدیم کاری نداشته استفاده. باشیم و اوردر فلو اینر حالا PHL جدید رو کار داریم که به منزله اینگورد بگیریم مهم. و کلا حالا سناریو عوض میشه و نواهیم. شما الان این کینک رو به عنوان دی پی در نظر گرفتید که کاملا من یه درست. چیز میتونم بگم؟ بله بله ببخشید. بفرمایید. اگر این باد شده بود به الس برمیگشت و میریخ، همینجوری نمیریخت برام. یعنی طبق قاعده که داشتیم وقتی که برمیگرده به اینر الان اینجا همینه دیگه، هولدش کرده. اگر میخواست اینرمون این گلف بشه پس این بالایی السشه که برداشته شده، نمیتونست کف بزنه. یعنی منظورم که یه جا گرفته شده، حالا باید ببینی این الس رو گرفته یا اینکه خود آها. اینر رو گرفته. مهداد آها. کجا رو میگین؟ اینو دارید میگید اینر دیگه، درسته یا نه؟ آره من خودم اینو اینر میبینم، یعنی میگم که اگر که این اینره الان فرمودن گفتن که اینجا اگر ببینیم این اینره این گلف شده یا نه توی این درست. حرکت بعد، اگه این گلف شده بود این با یه های دیگه میزد. مهم. منظورم به اینه. آها آها. آره نه شما یه حرفشون. قاعده اینگولف رو دارید میگید، یه دیدگاه گرفتن سکرته که من حالا دارم میگمش، که از اینگولف دی پی جایی که دی پی شده دیگه اون حالا حرکت الس برداشتن و پی ای و اون پنجگانه رو انجام نمیده و یه طرف رو میگیره میره دیگه. یعنی رسالتش همین بوده که سکرت بزنه و اینگولف اینه رو میزنه و میره دیگه. مهم. خب آره یعنی اگر شما اینه رو می‌بینی. خودتون اینو چک کردید، این چک کردید این چیزی که دارید میگید رو؟ نگاه کنید، دو تا جای درست ما اگه بخوایم در نظر بگیریم، یعنی اینه رو داریم، تو اینر هم تو خودش جای درست در نظر بگیریم. خب مهم. اگر بخوایم فیک کد ببینیم، قاعدتا جای درست نباید فیک کد بشه، درست میگم؟ یعنی از تو خود اینر بکشیم بیرون. خب MPLش خب اکثرا باید گرفته باشه. آره. آره اگر خب جای درست خود اینر ریفاین بکنیم، یعنی اون گرفته بشه، خودش به من، یعنی توی کینکایی که آرس میگیریم برخورد شکست میشه، همین اتفاق میفته دیگه. امیر این ریفاین که میکنیم. امیر جان این که داری میگی مال وقتی که ما توی یه پاز مشخصی هستیم، PHL معتبری داریم. اینجا ما الان روی اختیار داریم صحبت میکنیم، یعنی میدونی منظورم چیه؟ منظورتو میگیرم، آخه من از چپ اینو سوپ اف الا دارم، شما بده چپ، کینکی که رفته سقف زده رو در بیار، دوباره کدومو سمت راست. میگی؟ اینو میگی؟ این اینو که میگی که هولد بالاییش، کرده. آره آره. اینو میگی که هولد کرده. چی میگی؟ بذارید من خط بکشم. بله این کینک سوپ شکستش از پایین و سوپ شکستش از بالا. درست. درست شد؟ درست. خب یعنی شما میگید که اینجا این سوپ این شده که منطقی هم هست. بعد
حالا چیکار OR به کنیم؟ OR که باید معمولا نقدینگی باشه PHL شده، یعنی به اصطلاح DP شده، جای درست برداشته OR به OR. و دیگه به جایی که PHL اجرا اینر کنیم فقط یه بار میاد و اینر DP برداشته میشه. مهم. خب الان سناریوتون چیه برای این داستانی که گفتید؟ یعنی با این سناریویی که ما گفتیم متفاوت اون چیزی که شما دارید میگید؟ یعنی یه سقف دیگه نمیخواید از قیمت؟ من فکر میکنم اوردر فلو این PHLی که نوشتین 48000 اگر رد بشه دیگه ریتریس بلندی در کار نباشه و یه کینک روش بسازه و بره دیگه. درست. از همین ناحیه‌ای که حالا اینر این PHL باشه یا جایی که شما در آوردید ریتریس عمیق رو باید از همین جاها ببینیم و حالا یه جای حوالی اون زیر CP حوالی 32000 آره. PHLش میکنن. سناریوی کلی همینه، ولی اگه به اونجاها رفتیم رسیدیم که بعید میدونم از اینجا برسیم چون نقدینگی زیرو هنوز نزدیم. آره این نقدینگی این زیر گلف به اوردر نظرم فلوی PHL ریتریس بلند نمیده به ما هیچگاه، توی هیچ چارتی من ندیدم که اوردر فلوی PHL بخواد درست. این گلفش و یه کینک روش میسازه و دیگه میره. از اون کینک QM میرم باش بالا در جهت، ولی ریتریس درست. بلند رو از PHL نمیگیرم. ببین اگر این قیمت الان بیاد پشت، مثلا بدون این نواحی ما رو زیاد اهمیتی نده بهش، بیاد پشت مثلا حالا این PHL یا این FL و DP یا هر اسمی که میخواید بذارید روش، اینجا دیگه باید مثلا چیزی که اولویت برامون داره، یعنی به شخص برای خود من اولویت داره، دیگه میتونم حتی بیخیال، فعلا بیخیال اون نواحی پایینم بشم. بعد میگم آقا این QM این اولویت داره برای من. آره دقیقاً. اگر بیاد پشت اینا، یعنی بیاد پشت این DP و پشت این PHL که اینجا هست و بعد مثلا اینجا برای این یک QM مشخص میکنیم، میگیم این اولویت داره برامون. ولی اگر قبل از اینکه این اتفاق بیفته قیمت بخواد ریتریس بده، به نظرم همچنان در دسترس این نقدینگی های پایین، هم این نقدینگی در درجه اول و هم این نقدینگی اصلی که اینجا هست برای قیمت. موافقی؟ خب، ما که روش حالا من یه چیز خدمتت بگم، ما که روش کال مارجین نمیخوایم بشیم بچه‌ها. حالا اینو اگه دارین دیدگاه دارین روش حس خوب دارین بزنینش، اگه نه که حالا بالاتر هم باز ناحیه هست. ولی چیزی که الان کمکمون بکنه به بچه‌ها دیدگاه بده، فکر کنم پیدا کردن جای درست برای بای حالا یا سرمایه گذاری باشه. ببینیم حوالی من فکر میکنم 32000 هست، شما افتیار دیدینش، بریم رو اون صحبت بکنیم، یا حوالی مثلا زیر 23 24. اینو اگر درست. بریم پیدا بکنیم خیلی فکر کنم بهتر کمک کنه. اوکی چشم. ببین واقعیتش اینه که گفتم مسیر کلی حالا برای سرمایه گذاری رو که من خودم به شخصه مثلا تا اینجا تارگت رو میبینم دیگه، یعنی تا حوالی 61 هزار. خب بعد از اینجا دوباره باید آپدیت بشه و در موردش صحبت کنیم. اگر بخواید خریدی انجام بدید، یعنی من خودم اگر بخوام خریدی انجام بدم توی اثبات، میتونم اینو تبدیل به مثلا چند تا پله کنم دیگه که خب حرکت به نظرم هوشمندانه ای هم هست دیگه. شما اینجا یه سطح جلی دارید با هانت این میتونید حالا حوالی 32700 یا 500 یه خریدی میشه اینجا انجام داد. این نقدینگی که اینجا وجود داره، حالا پولبک این کانالی که اینجا بوده و اینا احتمالاً هانت بشن، FVG که اینجا وجود داره و در نهایت اون خرید اصلی رو میتونید بذارید برای هانت دوباره همین افتیار 23888 که وجود داره. و اینجا به یکی نظرم چک میکنید آقا محمد، جانم یکی اینکو چک میکنید سمت چپ یه افل پشت سکرت دارین که خیلی روش صحبت کردین رو 39000. اینجا آره بله این یکی این که زیرش هست اینو هولد کرده، درسته؟ پیش بله آره کین که حاصل از شکست سمت راست این افتیار است که دوبار هولد داشته، کاملا درست درسته؟ بله اگر کینکی که بازی روش انجام میشه این باشه و قیمت با این کینک کار داشته باشه، خب دو تا سناریو، اول اینجا دو تا جای خرید بیشتر به ما نمیده. یکی PHL جای درست این کینک، یکی یکی که جای ببینیم درست این اینه، DP یکی شده هم یا هانته. نه، بله یکی ببینیم این DP شده یا نه، اینر اینو بگیریم یا اینکه جای درست اونو بگیریم. این اولین پله خرید فکر میکنم منطقی باشه روی این. کاملا درست. بذارید حالا پس QM اینو مشخص بکنیم و خب بعد هانت این افتیار هم که حالا قبلا زیاد در موردش صحبت شده دیگه، حالا من
یه لحظه اینو کات بکنم QM اینو با هم ببینیم. 4 ساعته بریم پایین تر. 15ش کنم. خب این پایین ترین کف، این حالا میتونه فعلی باشه که حالا شما هم نظرتون رو بکشید دیگه دوستان، هر چیزی که میبینید رو بکشید اینجا. این سواب شده یا نشده؟ یه تایم دیگه باید بریم پایین تر. ببخشید من تکون دادم، نه، نه. بفرمایید. اوکی همین فکر میکنم صاحب شده هیچ بریم کنم. آره یه لحظه بریم پایین پس ببینیم آه. سواب شده یا نشده. خب من تا پایین من اینجا رو پشت میبینم. سکرت رو دیدم. آره. آها خب باش بریم یه لحظه پس پایین تر. خب این بود فلگ لیمیتمون. یه هانت کرده جای درستش رو باز اینجا چیزی نمیبینیم. های لو هایر های لو لو این احتمال گلفش کرده خیلی دیگه. آره اینجا این این گل شده گلفش که کرده، دیگه هانت داده، رفته لس برداشته، سکرت شده، کف داده رفته، اینم اومده اینو گرفته. حالا بازم اگه میخوای بریم به ببینیم نظرم بزنیم گرفته. آره نه هانت رو داشته دیگه متین نگاه کن آره ساخته آره آره آره. خب این شد. بریم جلوتر هم ببینیم میتونیم تاییدیه چیزی بگیریم برای ناحیه‌مون. خب، مم. برداشته شده انگاری، نه سواب شده آره نشده. اینجا این لستریکه انگار سواپش شده، یعنی اینجا یه کینگی که داریم باز دوباره یه سواپ اینجا داریم. آره میخوای بریم پایینشو ببینیم. منم. برای چی؟ برای اینکه ببینیم سواب شده یا نشده. آره خدا متن خیلی اومده تو. آره. اتفاقا چون نگاه. زیاد اومده میگم میترسم اوردر افتاده باشه. خب بذاری پس یه لحظه اینجا رو من کات کنم. یعنی یه جای درستی برای این. اینجا این گلف شده یه چیزی اینجا بوده دیگه قبوله؟ یعنی همین شادوشو بگیرم قبوله؟ آره دیگه این دیپیش بوده، اون افلش بوده، دیپیش هولد کرده یه دور، بعد پشت خودش رو زدیم رو ترش دادیم رد شدیم. آره داریم. بذار یه لحظه یه دقیقهشو نمیده متاسفانه. ولی خب همونجا به نظرم اوکی آره بود. همون هر شادو خوب بود. کجا بودیم؟ من میگم تو لستریکه فقط بریم ببینیم که هانت داریم یا نه اینجا بسی. آره شادو آره نگه. باید یکم اینجا رو ریزتر بشیم احساس کنم. خب بذار من اینو پس یکم اینجا رو کات کنم. خب یه ساعت هانتو داره داره. اگر آره. داشته باشه که قطعا برداشته. نداره متاسفانه نداره. ها. نمی‌دونم. این هایش 28 337. این هایش 28 337. یکی هایش ممکنه این دیپی شده باشه نمیدونم خدای حالا میکنی سخت میکنه اینا متاسفانه قضیه رو. همون پشتی رو فکر کنم بزرگ پشت رو بگیریم اصلا مطمئن تر باشه احتمال. مهم. آخه این کدوم بود اولش؟ آها یکم پایین تر بودیم دیگه 15 دقیقه بودیم. آره تا 15 و 5 فکر کنم داد. آره. آخه نه نیو کن این پایینیه رو اگر بخوایم بگیریم و اون آها نه سواب نه نه شده نه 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 باشه. من محمد من منظورم جا همین هست. بود. من منظورم همینه همین. دیگه همینه آره دیگه منظورم همین بود. آره. آره منم موافقم بود. موافقم. فوقش چون یکم دقیق نیست جامون اصلا. یکم مشکوکیم دیگه آره فقط مهم. دیگه خب پس من همین رو نگه میدارم با اجازهتون چون استاپمون در نهایت پشتشه پشت دیگه. کفه. هرچند من دارم میگم برای حالا خرید
اثباتش خوبه این داستان دیگه. خب میشه نواحیش اینجا، ناحیهش اینجا. اینم به نظرم افتیار میاد، چون اصلا چیزی ندارم اینجا که بخوام اینو دیپیش کنم. یعنی اینجا فلگ لیمیتی ندارم. اگر من اینجا فلگ لیمیتی داشته باشم که این اومده باشه سیمتریش رو تکمیل کرده باشه، میگم آقا این هم چون رسیده به جای درستم و هم PHL یه اسکیل پایین تره، این برای من دیپیه. این پس به احتمال زیاد افتیاره. هرچند دیگه اونقدی نمیخواد دیگه خساست به خرج بریم دیگه. اگر میخواید به اثبات بخرید، اینجا میشه یه ناحیه، میشه حوالی 26 28 و 600 و خورده ای، 600 400 600 400 640 28 و 640 و ناحیه بعدی هم زیر این افتیار. پس من اینو بدمش عقب. هرچند این خودش ماهیتا افتیار بوده برامونو، یعنی جای درستش زیاد چیز درست درمون و محکمی نیست. و من خودم دوست دارم اگر قرار باشه بیاد پایین ریتریس عمیق ایجاد بکنه، حجم اصلیمو توی اثبات این زیر بخرم. چون اینجا پیچلی بود که اجرای سفارشش موند، که اجرای سفارشش هم میافتاد روی حالا آرس بالای اینجایی که برامون وجود داشت، که آرس بالاش هم میتونید اینو گفتیم سیکرت بگیریم. یه افل این پشت این سیکرته بود، اینو سیکرت بگیریم. این این من قبلا یادم ناحیه‌ای که بهش رسیده بودم این بود، این افل اینجا. حالا شاید دوستان نظرهای دیگه هم داشته باشن، ولی خب من اینو دوست داشتم دیگه این حس خودتون. اینم بدیمش جلو، نمیفته اینجا. خب این یه لول، اینم یه لول. حالا اینم افتیارش رو تخفیف بدیم بهش. اینجا نقدینگی اول، اینجا هم نقدینگی بعدی که وجود داره. این دو پله‌ای که میشه روش خرید کرد. و برای سلش هم فعلا گفتیم الان نمیشه کاریش کرد، چون احتمالا یه سقف دیگه بزنه. اصلا چیزی نساخته که بخواد متقاعدمون بکنه که بخوایم سل بکنیم فعلا. ولی اگر اومد پایین، اینجاها میشه خرید کرد برای اثبات تا تارگت نهایی پشت این افتیار، یعنی حدودا 61,000. و اگر اون سناریوی اصلی هم درست باشه، این گلف اینجا، این گلف این PALS باشه، بعد اونجا دیگه اینجاها باز دوباره باید به فکر سلش بیفتیم، یعنی توی این نواحی. محمد جان یه سوالی من بپرسم. بله اون بفهم. پایین که PA باشه، خب مهم. شماتیکش خودش میشه اینگولف PALS دیگه، درسته؟ درست. بعد ما اوردر فلو LS رو دنبال بکنیم، یا اینکه همون آرستی که شما چپتر رو بردی، یعنی شما دوبار که نمیاد تو اون ناحیه LS برداره، LS رو یه بار سمت راست تشکیل میده، بعد اگر بخواد با CP منتقلش کنه میاد اینر LS رو برمیداره، درست میگم؟ والا ببین، من همین کینکه برام چیز دیگه، یعنی این برام اولویت داره از این جهت که میخوام بگم شما این دوتا لویی که خورد شبیه سطح جلیه رو LS، میشه اگر بکشید. کجا رو میگید؟ پایین اینگولف اینا PALS داری یا پایین رو خب میگین؟ پایین رو میگین آه. انگار یاره؟ آره کف رو میگم پایین. خب این خب چی دوتا شد کف. یوردی بگو؟ آره اون کینکر رو LS داریش دیگه که برگشته، اینگولف PALS داریش، درسته؟ این گلفیه الس نیومد برداره. نه اینجا السش دست نخورده است همچنان. این الس رو اگه خاطرت باشه قبلا هم که صحبت کردیم گفتیم که مثلا ما قبلا سناریومون این بود که بیاد اینجا بخوره و بچرخه دیگه. گفتیم اینجا مثلا جای درست این فل انتهای ریتریس. بعد گفتیم که توی برگشت چون این السش دست نخورده است، یه دستیری که بسازه، یه این ولفری تریسی به ما بده نهایتا، یعنی این ولفری تریسی ایجاد بکنه و این السش دست نخورده است. این چیزی که اینجا داریم میبینیم این PHL مربوط به این کینک ساختار تامین نقدینگیه. اگر خب میخواید الس کینکش یکی رو از مشخص فرضیات بکنید این اینجاست. که
یکی از تاییدیای این که داریم این گلف رو درست میبینیم مگه همین نیست؟ یه طرف این گلفه، یه طرف پی ای. خب دوتاش درست هم باید ساختار این گلف پی ای الس رو داشته باشه. اگه درست نداشته باشه یه چیزی رو داریم اشتباه میبینیم دیگه، مگه نیست اینجوری؟ آره ببین اینو قبلا خیلی در موردش بحث کردیم و این الس پایین رو خب که حالا امین جان هم خیلی خودش در مورد این قضیه توضیح داده بود و صحبت شده بود در مورد این موضوع. بحث اینه که ببین یه جاهایی مثلا من خودم رو چارت دیدم، حالا نمیدونم شما هم دیدید یا نه، یه جاهایی الس ما اه، جا میمونه برای آینده ای که قیمت داره رفته فیکوتش رو کرده داره برمیگرده، نهایتا یه اینگولف ریتریسی اونجا ایجاد میکنه یا یه لستریکی میسازه برای ما. یعنی مثلا شما فرض بر این بگیر که اینجا مثلا شما یه السکینکی داری، اینجا اینگولف کرده قیمت اومده پایین دیگه فیکوتش رو کرده دیگه، یعنی فیکوت برای این اینگولف انجام شده. حالا برای اینکه زمانی که داره میاد بالا ما چرا باید انتظار کار کردن از این الس داشته باشیم؟ این صرفا میشه یه اینگولف و یه ریتریس که خب یه عده باز دوباره عرضه و تقاضا کار اینجا وارد معامله سل میشن به امید اینکه قیمت مثلا رسیده به یه اوردر بلاک یا مثلا ناحیه عرضه که وجود داره، بعد این مثلا تبدیل به یه لستریک میشه و باعث میشه که مثلا یه استاپ اینجا زده بشه. من احساس کنم این الس دیگه اصلا یه دنیای دیگه است الان دیگه، الان فعلا اصلا به این نباید کار داشته باشیم و این باشه برای بعد از داستان فیکوتی که بالا میخواد اتفاق بیفته. کاملا درسته، در حد تیپس. من یه سوالی بفرمید. بله. ببخشید چون اول جلسه درست نبودم. اینجا اگر که قیمت ما بیاد بالا پشت آرسه مهم. بالا رو بزنه، اینجا انتظار اورژین به اورژین رو ندارید؟ چون من آخه میگم که اگر که بیاد این بالا رو این گلف کنه مهم. که من اورژین به اورژین ازش میخوام، اما اگر بیاد سفارشات رو از حالا یا MPLش یا LSش برداره، این به مهم. منزله سکرت واسه من میشه. من میدونم حالا این چیزی که دارم میگم کف نمیزنه، ولی مهم. سکرتی که بره LS بردار، LS هم ماهیتا یه سکرت مقابله که بتونه بیاد همچین کاری رو انجام بده. یعنی میگم مهمه برام که الان قیمت به کدوم قسمت اینجا میخواد برسه و فکر میکنم از همینجا یه ضرب بخواد بریزه. نمیدونم اینجا رو صحبت کردید؟ اینجا رو والا گفتیم دیگه، الان چیزی نساخته برامون که بخوایم تصمیم گیری بکنیم برای سل کردنش. ما اینو هفته قبلم صحبت کردیم در موردش، گفتیم که درسته. قیمت خب من این PHLی که حالا طبق LFT بخوام در موردش صحبت بکنم، این آره PHLی نه که اینجا اوکیه. وجود داره اجراش باید این گلف بشه. یعنی دیگه زیاد اصلا به این بالاهاش من کاری ندارم حقیقتا، نهایتا میتونه انتهای ریتریسمون باشه، انتهای این گلفمون باشه. این گلف اجرایی اینجا هم اتفاق افتاده، فقط اینکه قیمت پیه مخالفی به نظر نداده همچنان، چون ما اومدیم برای این فلگ لیمیت یه جای درستی پیدا کردیم که حالا نشونه و ظاهره که نگاه میکنی قیمت اومده این گلفش کرده، ولی این اوردر فلوی که قیمت بعد از این گلف گرفته، این داره به من یه آلارم میده دیگه، میگه که آقا این احتمالاً داره در حال تشکیل یک شونه چپی قیمت، یعنی یه همچین الگویی رو داره میسازه احتمالاً که بیاد یه سقف دیگه بزنه و بعد ریتریسش رو شروع بکنه. برای همین ما گفتیم آقا قیمت این MPLی که دست نخورده هست رو بیاد یه بار دیگه اینو هم تاچ بکنه که مصرف بشه کامل، که بعد از پایینی که میخواد فیکوت درسته انجام بده و بله. بیاد بالا چیز خاصی سر راهش نباشه و اینم کاملا مصرف شده باشه و همین. آره دقیقا همینه منظورم. ببین من الان اگه بخوام خیلی ساده حالا چیزی که خودم دیدم بگم، ما اینجا یه اورژین به اورژین داشتیم. اینم بله. یه ساختاری که حاصل شکستم هست. یعنی من اگه اونو بگم DP اینو بگم FL، اینجا مهم. اومده دیگه سفارش شده، اینجا هرچی بوده رو برداشته، یا اینه رو برداشته یا السش رو گرفته، هرچی دیگه برداشته. حالا مهم. این خود این FL پایینی من که واسه من بتونه ساختار داشته باشه دو تا آرس داره، یکی بالا یکی پایین.
حالا اگر که به این آرس بالا، یعنی منظورم اینه که به ناحیه که میرسه بخوایم ازش دیدگاه بگیریم. اگر اینو اینگولف کنه به نظر من دیگه آرس پایین این کار کنه، یعنی اون پایینا میمونه واسه آینده ای که بخواد بیاد، حالا یا اینگولف ریتریسش بده یا هر کار دیگه کنه. اما اگر تا قبل از شکست این سطحی که از بالا هست ما بگیریمش عنوان سکرت، و این به نظرم خیلی منطقیه که بیاد الس پایینش رو برداره. درست. ببینید این الان اگر بخواد بیاد اینجا رو بزنه، یعنی طبق الفتی چیزی که شما دارید میگید، این وارد فضای بله NPL شده دیگه. یعنی این کینک ما الان درسته، بله سر و کارون با این کینک و میگیم که درسته قیمت درست. احتمال اورجین به اورجین داره. بعد چیزی که ما باید حواسمون باشه بهش برای پی اصلیمون و پی گرفتنمون، همین آرس پایین اینه. یعنی ممکنه به قول شما کار بکنه و این اصلا نخواد ریتریس عمیقی بده و همینجا یه اورجین به اورجین کنه ادامه مسیر. ممکنه هم به خاطر این نقدینگی هایی که اینجا وجود داره بخواد اینم اینگولف کنه دیگه، یعنی اورجین به اورجین نباشه، داستان مربوط به اسکیل بالاتری باشه که بخواد بیاد اینا رو هم هانت بکنه، یعنی هم اینو هانت بکنه هم این. ولی خب ما الان این چیز هم مشخص میکنیم دیگه، این آرس این هم مشخص میکنیم به عنوان حالا اون ناحیه پیزون اصلیمون دیگه. این هم مشخص بکنیم داشته درسته. باشیم تمام نواحیشو که دیگه یه جورایی آماده باشیم از قبل برای اتفاقی که میخواد بیفته. خب خیلی نکته خوبی بود، مرسی. درسته، من خواهش می‌کنم. من اینجا رو پس این رو هم که ساختار تامین نقدینگی میکشم و یک QRM هم برای این مشخص بکنیم. بیایم اینجا رو ببریمش 4 ساعته. خب اینم میشه آرسش اگر قبول کنید. نمیدونم حالا حاصل شکست هست یا نه، فقط حاصل شکست هم هست. بله یه سواب هم داره که این سوابمونه و سوابمون هولدم کرده، اینجا سکرت شده رفته بالا فیکوت کرده و ریخته. این بهترین ناحیه است دیگه، یعنی این میشه افل پشت سکرتم که میفته اینجا. این چون روی یه نقدینگی بزرگ وجود داره و این از طرفی گفتیم دیگه با عینک کلاسیک کارا هم بخوایم ببینیم، اینجا جایی بوده که حالا همه روی پولبک بای کردن، یعنی این پشت کلی نقدینگی هست. برای همین من خودم به شخصه مثلا توی ستاپام اینجاها نیست برای بای کردن دیگه. یعنی اگر این حتی از این فضای NPL هم بیاد پایین من بای نمی کنم، ممکنه هم بیاد بگیره و بره ها، ولی برای من چون ریسکش بالاست و روی نقدینگی افتاده، این برای من چیز زیاد میشه یه مثلا لحظه معتبری زومش نیست. کنید هم این تیکر رو، اینجا رو این بف... آخر آره. خواهم ببینم بف... که اینجا میتونیم یعنی یه اختیار لب چیزی ببینیم. فقط همین تیکه مونده، نه هیچ. من خواستم ببینم که یعنی واقعا این اختیار قشنگی ساخته یا نه که چیزی نیست. آره این تیکه آخرش هم اگر دقت بکنید من یه لحظه تایم کم بکنم. ای بابا. فکر کنم میتونیم به عنوان ادامه اوردر فلو هم بهش نگاه بکنیم آره که همین، قیمت یعنی اینجا منظورم بود. اینه که اگه بالا رو این گلف قطعی بده شاید بشه یه ریسک کرد. بعدم این با اون ناحیه های ما خیلی نزدیک میفته. آخه نه، ولی وقتی که ریتریس MPL یکی منظورتون از همین جاست یا منظورتون اورجین به اورجینه؟ نه بیاد بالا، بیاد بالا، نه اورجین آه اورجینه. بیاد بالا. اوکی من نمیدونم. من ساختارش حالا اینجور که طبق دیدگاه محمد داره میگه اینو اسپایک تصویه میبینم. الان تو تصویه هستی، محمد هم میگه شونه چپه یه آره دو تا دقیقا. ضرب بله ریز بله. رو هم میخواد. ممکنه اون سی پی هم که پایین هست یه سیکرت بشه، هزار تا اتفاق میتونه بیفته. ولی هر موقع که پی ای درست بخواد بده خب بالا آخرین صفحه یه الس میذاره برامون. آره ببین در نهایت الان به نظرم اصلا جای خوبی برای ترید کردن نیست حقیقتا، مگر اینکه اتفاق خاصی بیفته، یعنی یه ستاپ خوشگلی تشکیل بشه که دیگه مثلا با خیال راحت بشه سلش کرد توی همین ناحیه، یعنی این بره یه سقف دیگه بزنه توی برگشت بتونیم یه ستاپی بگیریم، یه پی ای درست حسابی بگیریم که بتونیم سلش کنیم.
یعنی الان اینجا مثلا سیل کردم به نظرم مثلا کار منطقی نیست. سیل کردن محمد به اندازه خوردن زیر همین لو خود پیوت، زیر همین اوردر فلویی که گرفتی تا همینجا آها. منطقیه. چون ساختار تصفیه مثل خود پیوت همه اون حرکت‌ها رو فرکتالی انجام میده، یعنی این گلف پی ال سیکرت هر چیزی که باشه رو میزنه، یه لو پایین‌تر میخوره و حالا سقفایی که باید بزنه، یعنی شونه چپه که میخواد تشکیل بشه، همه اون ساختار پیوتی که میخوای ببینی رو داره فرکتالی. مثلا شما یه پیوت 4 ساعته که حالا خودتون استادی، پیوت 4 ساعته بخواد تشکیل بشه، اون شونه چپی که تو 1 ساعته انجام میده، اون اسپایی که تو 1 ساعته انجام میده، همه سناریوها رو براتون میچینه که متقاعدت کنه همینجا ته حرکته و همه چی رو میبینی. ولی خب درسته. وقتی که توی شونه چپ هستی، به اندازه همون خود شونه چپ باید سل بگیری. کاملا درست، یعنی همین اسکیلی که اینجا داره تشکیل میشه. بله. بله کاملا درست. خیلی خب دوستان، اگر موافقید که از این بیت کوین گذر کنیم دیگه، الان 1 ساعت فکر می‌کنم روی بیت کوین گذشت، بریم یه چند تا ارز دیگر هم بررسی بکنیم. این هم دیگه شد حالا مجموعش این دیگه. حالا من عکس تحلیلش هم داخل کانال قرار میدم حتما که حالا نوایی رو داشته باشیم دیگه. بریم سراغ چی؟ پیشنهاد بدید دوستان. مادر مارکت اتریوم. درست داری، درست. چه تعصبی داشت. خب بریم روی اتریوم. خب بفرمایید. اتریوم کی بود گفت اتریوم؟ شروع کن. خودم بودم. آقا بسم الله. بگو ببینم در مورد مادرش چی میدونی. بفرمایید. مامانش یه مدت دوست دخترم بوده. آقا آقا بفرمایید. بفرمایید آقا تحلیلتون بگید. والا من موندم خودت تحلیل کنی آقا محمد، ولی اینجایی بالایی که PHL در نظر بگیریم 3400 خورده ای و 3600 مم. هنوز دیت من گوشم با کجاست؟ شماست. اینجا. ببخشید بفرمایید. خب اینجا رو یه PHL در نظر بگیریم، اینجا یه اینر داره. خب درست. اینره منتظر. قرار این گلف شه یا نشه؟ آره من الان اینجا یه افل پشت سکرت هم دارم میبینم یعنی اینجا رو دارم یه افل میبینم که یعنی اینو به نظرم اولویت داره برای اون اینره. حالا اون اینره رو مشخص میکنیم، ولی به نظرم اونم باید این گلف تریس شه. نمیدونم حالا چک بکنیم. من میگم زیاد نگاه نکردم چارتشو. یه جای درست برای این افل مشخص بکنیم اول. علی جان میگم بعد پاک میکنی این خط تو دستت. آره چش. خب چی میبینید دوستان؟ مم. RTP که داریم واضح میبینیم. اینم حالا بالا آره. بالا که هم آره. اینم داخلیش خوشگل ترش. خب آقا سعید بالایی رو کشیدن. اینم اوکیه میتونه باشه. هولد کرده بالاترین سقف رو زده. حتی خانم لستریکه رو دیدن. اون خب سواب هم شده انگار. این یه سواب شده. خب یعنی اینو ما اگر مم. بریم جلو، این چیزی که ایشون کشیدن سوابش میتونه باشه. آره و همش میخوره به همین این که اینجاست. این دیگه تهش شد که از این ور جا موند. اینم خوبه. بله یکم سواب بازی بخوایم بکنیم در نهایت به این چیزی که متین جان گفت میرسیم. حالا بریم این ناحیه دوستمون هم دیگه حالا تقریبا داخل همینه دیگه، یعنی با این تفاوتی نداره. یعنی اگه بخواد این گلف کنه بالا اینو بزنه، بالا اینم زده دیگه. پس این به نظرم مخرج مشترک همشون شد دیگه. این خوبه. من اینو بدمش جلو. این گلف رو داریم میبینیم از اینجا و خب ناحیه خوبیه دیگه. اینجا این گلف شده رفته بالای ریتش ایستاده. کلیپ خوبی هم از ناحیه همون. چرا پاکش کردم.
خب بذار من این پشتی ها رو پاک کنم یه لحظه یکم. اتریوم ساختار رو تکمیل کرده، یه لگ از بیت کوین جلوتره واسه ریزش. آره سقف دومرم زده انگار، یعنی آره اون آره. سقفی که ما منتظرش بودیم برای بیت کوین اینجا زده. خب پس ما اینجا این گلف داریم. الان اینجا امکان دیاموند هم مونده دیگه. احتمال دیاموند هم هست بله، چون فعلا یه بار پشت ناحیه‌مون زده، ممکنه یه بار دیگه پشت کل ناحیه رو بزنه درسته. و ممکنه هم حالا ما ناحیه‌مون رو اگر ناحیه تایت‌تر و کوچیک‌تری میتونستیم به دست بیاریم از چپ، همین اولی این گلف شده باشه و این دومی دیاموندش باشه. بیاد الستش رو البته برداره دوباره اولی معمولا بریزه. میاد یه میکنه، یه ریتریس میده که دیدگاه سل ایجاد بشه که اوکی کارشو کرده، بعد میاد حالا این گلف دیاموندشو کنه. بله یعنی یه بله هولدم نیازه. یه واکنش هم معمولا داره بله، ممکنه یه آره بار درست. کار کنه بعد به اوردر فلو گیر کنه، بیاد این گلفش کنه، بیاد یه سیکرت بده بره دیاموند کنه و بعد بریزه. پس یک بله احتمال دقیقا. دیاموندش هست. دوم این که از پایین چی داریم؟ از پایین یه اوردر فلوی داریم که مربوط بالا اسکیل خیلی بالاتر هست. و چی دیگه میبینید دوستان؟ من میگم اگر که میشه آرس پایینش هم پیدا بکنیم، من این یکم اورژین برام بورژین نامفهومه. آره یعنی اون رو دارم میبینم راستش. اینجاها مثلا یه چیزی میفته که آرس بالا رو زده، بیاد آرس پایین رو بگیره و بره دوباره. خب آره پس این میخوام. یه آقا ناحیه. من سوال بپرسم. بله بله بله. برای این گلف دیاموند ها شما صبر میکنید یک کیو ام فیل بشه یا همین که بالای این گلف رو یه بار دیگه بزنه دیاموند در نظرش میگیرید؟ منظورم اینه که الان اگر اونجا زوم کنید یه لو داریم، صبر میکنید اون لو بخوره بعد بره بالا کیو امش رو فیل بکنه بشه دیاموند، یا اینکه از همینجا بره یه بار دیگه بالای این گلف رو بزنه شما دیاموند در نظرش میگیرید؟ ببین بهترش اینه که بهترش همون چیز اولی که گفتی، یعنی بیاد حالت یه سکرتی این ور به ما بده، دوباره بره بالاشو بزنه و دیاموندش کنه، یعنی این شرایط ایدئالشه. ولی درسته. واقعا خب جواب مشخصی نیست ما براش، یعنی من گاهن دیدم که یه بار پشتشو میزنه، بعد از یه چند تا کندل دوباره میاد یه بار دیگه میزنه و همون دیاموندش میشه. یعنی این رو هم دیدم روی چارت ها، بارها دیدم، و شاید شما هم من دیده باشید. من این چیزی اضافه بکنم به این قضیه که به این چیزی که محمد الان گفت. ببینید بفهم. اگر که محمد صحبت تمام شده بود راست، آره آره آره. این پی ای سیکرت خب بعضی وقتا ما قراره یه دیاموند توی این اسکیل انجام بدیم. خب این میشه دقیقا همین شماتیکی که الان محمد کشید. خب مهم. یه وقتی هست قراره توی این اسکیل صرفا دیاموند کنیم، یعنی اینجا قراره یه شونه چپی بسازیم و اینجا فیل کنیم. متوجه این چی میگم؟ بله آره بله. برای اسکیل بزرگتر متین فکر آره کنم منظورش اینه که یه همچین چیزی انتظار داره. آره ولی برای اسکیل کوچیکتر الان اون سکرت مخالفه داده شده، اینجا اون تیریک زده میشه، میره دیاموند میکنه و میریزه دیگه. مهم. این میشه مهم. همون چیزی که ما هم دیدیم که هر دو صورتش میشه، هم اینو میشه گفت دیاموند، هم با اون شماتیکی که شما گفتیم. بله درست. ما اگر زونمون درست باشه فکر کنم در حالت کلی فقط دو بار بالای زونمون بخوره، یعنی سه بار بله نمیشه. بله تو بله بار بله بله درست. دوم میتونیم حالا دیاموند در نظر بگیریم، چه بله اومده بله. باشه سکرت داده باشه چه نداده باشه. این درسته این کاملا قضیه؟ درست آره کاملا درست درست آره. درست، بستگی داره که کجا میخواد دیاموند. خیلی ممنون. خواهش میکنم. یه پس آرس پایین از این پیدا بکنیم برای احتمال اورژین به اورژینی که اتفاق بیفته، اینو داشته باشیم. بعد بریم نوایی پایین ترم داره، فکر میکنم پایین ترم یه سری چیزایی چشم دید. 1 ساعته باید بریم پایین تر دوباره فکر هم کینگ میکنم. شکسته رو میخوای بگیریم؟ نه کدوم اینو بریم متین؟ بکنیم. من چپ من از چپ میگیرم. اون کینگ شکستی است که چپشو بیار کلا چپ آره این شکسته رو ببین خیلی خوب. کجا یه دسته ثابتش میکنیم؟ اینجا اینو بگیر. خب بعد بریم ببینیم احتمالا آرس باید تو همین. کلیپش. آره بعد بریم احتمالا میاد یا اینو سیمتری میکنه یا تو همین باکس حداقل میفته. خب پس بذار یه لحظه من اینو بهش کنم و تایممونم اینجا یکم ببریم ببینیم مثلا تایم پایین تر
چیزی به طور ما میده. ایوان 15 هم نمیده، 5 رو نمیده، باید 15 ببینیم. چی داریم واسش؟ 15 دیگه تهش. 15 هم بخوایم بگیریم زیاد تفاوتی با حالمون نمیکنه حقیقتا. یعنی نهایتا باز میرسیم به این ناحیه‌ای که شما گفتی و این کینکی که اینجا هست، که حالا این چیزی که شما گفتی هم چون هم حاصل شکسته، آخه هولد درستی هم نداشت، ولی این ور آره واکنش خوبی داشته. حالا بذار یه لحظه ببینیم توی مسیر فیلیپ خوبی هست ناحیه‌مون یا نه. مثلا واکنش خوبی داشته این چیزی که انتخاب کردیم یا نه. مثلا مگه کلا آره کریپتو چقدر وقت اومده که میخواد تایم پایینش همون نه. آره خب این متین این نگاه کن خوبه ها، فقط یکم من احساس میکنم برای این گلف، این که مثلا حالا همینجا فکر کن، چون اولا اختیاری که خودت هم دیدی این بود دیگه. آره نگاه آره، کن یعنی اختیاری که این زد. دی پی بود برا من، یعنی اگر که میخواست بیادم برداره تو همین شادو باید میومد زیر اینو برمیداشت. آره منم چشم دید. آره این زیاد به نظرم چیز اینجا دلچسبی دیپی نه. نشده، یعنی یه سواب کجا؟ آها بتونیم بگیریم. خب چرا اینجا آرس تقریبا؟ پایین رو گرفته اومده پایین. آره یعنی یه سواب شده اینجا، این ناحیه که ما اینجا مشخص آره کردیم. بعد این امکان داره. بعدم اینم اورجین به اورجینش آره این امکان داره البته اورجین فکر بورجینش کرده باشه. آره آره این اینم خیلی احتمالا میخوره. اورجین آره خب پس اینم اگر ترجیح این اورجین تو بورژین همینه. شد آره. باشه، اینو میگید دیپی شده. پس یه لحظه بذارید مثلا جای درست ممکنم افتیار باشه دیگه. یه لحظه جای درست اینو ببینیم با هم. ساختار داره آخه. آره یه ریزه هانت کرده. خب اینجا یه افل داریم، یه سکرت داریم، فعلا اینو دارم میبینم. بریم پایین تر حالا. آره فیلیپ پشتیه دیگه، درسته این بوده، این گلف شده ریتریس، م، افل پشت سکرتمون بوده، بعد این اومده جا درست رو برداشته رفت. آره حالا یه تایم دیگه هم بحثمون کم کنیم. بریم پایین تر. اینجا افل پشت سکرتمون کدوم این بوده؟ شده. خب این الان هولد کرده، فرستاده پایین ترین کف رو زده اینجا. خب اینجوری در نظر بگیریم که بعد این حالا من همینو میگیرم، اوه سوال پیش آره نمیکنم. من همینو به نظرم ترجیح میدم بگیرم. شما چی میبینید؟ این حالا نهایتا داخل دلش هم بخوام بگیرم این رو میگیرم. اینم از این جهت آره که اینجا یه هولدی کرده، سکرت شده داخلش، اومده کف زده و رفته. ولی کلهم ناحیه اینه دیگه. آره. اینم فکر کنم جذاب باشه، یعنی اینو من خیلی دوست اونم میفته داخل همین دیگه. پس اجازه دارم. بدن همینو بدیم جلو. خواهیم فقط مطمئن بشیم که اون ور اورجین درست اتفاق افتاده یا نه. که به نظر بله دیگه این خیلی لبش رو گرفت. آره این نشسته رو این دیگه. آره فکر کنم باکس منو اگه میگرفتی صفر بود دقیقا احتمال. نه باکست اینم بود، اینجا اینم. بود دیگه. اینجا بود درسته. آره بیخیال بیخیال رفتم بالا، ولش کن. آره آره همون تو قسمت 50% بالا بود. اوکی همونه حل. اوه اینم خوشگل گرفتش. آره. اوه پس اوریجین بورژین شده. خب پس آرس بالا گرفته، آرس پایین هم گرفته، اورجین شده. من خب یه حالا بریم آرس ناحیه پیدا کنیم. یه آره ناحیه اجرای آرس بالا پیدا میکنم برای احتمالاً یا پیزون یا اجرا. یا هم اجرا. آرس بالاشو چی ببینیم واسهش؟ این که آرتیپیه یکم بزرگه فقط. بعد اینجاها یه اینجا چیزی شاید وجود داشته باشد. اینجا هست. من میگم چی دیدی؟ بذار برم پایین اینجا. یه لحظه اینجا من میگم میبینی. این برداشته جا درست پشت اینو.
یعنی هرچی از توی اینه، یعنی یا اینه و یا اگه این FL باشه اینه، یا یکی این دوتاست. آره من یا اینو میبینم یا این. حالا بریم تا پایین دیگه. آره یه لحظه پس من تایم کم کنم متین وجود بیاد. آره من اینجوری دارم حساب اینو کنی میبینم. افتیاره. آره اینجوری حساب کنی افتیاره بالا. چی دیدی؟ بگن دوستان دیگه هم نظرشون رو بدن. آقا محمد من فکر میکنم که اینر پاز پی اچ ال اون دیگه الان بخواد کار بکنه یه FPG هم میفته داخلش. خب آره الان امیر، اونم امیر مشخص. امیر تقریبا دیگه جا میفتن با این که از این پیدا آره میکنه. آره آره منم همونو چشم میدید. خب من اینو بدم جلو، اون اینری که شما میگیدم مشخص. یکم اینو تایم. چرا محمد جان من باب سوال میپرسم گرفتی؟ چون این کینگی که گرفتی برگشتی توش نبود که بخواد سقف بزنه. دیدگاهت از این کینگ چی بود؟ یا متوجه نشدم. همین کینگ که گرفتی من برای اجرا. گری رو گرفتم که RTP مو هولد کرده. نگاه کن. یا چون شونه RTP چپ داشتم بالا می‌زدم. افتاده بود دیدمش بالا RTP رو می‌زنه. دیدمش. ولی خب خب پس چی بود؟ هر کی تایم کم بکنی تو لانگ شادو هم یهو میبینی همچین چیزی هست و حالا روش فیلیپ هم میشه گفت، همیشه ما این بحث رو سر اجرا پیدا کردن رو با هم داریم. ریموت چی میبینی؟ من خیلی پایینتر میبینم، مینور نمیگیرم من. یعنی آخه ببین برای این چیزی که گلف اینو داریم هولد کرده اینجا میبینم. آرسه بالاشو میخوایم ما، یعنی اینجاها میبینی؟ وقتی که بالا ساختارش این شکلیه اونو نگه میدارم. آره هرچی تایم کم بکنیم ممکنه باز همچین ساختاره چیزایی که RTP هولد کردن و حاصل شکست RTP تو شادوهای بالا باشه. ما تا اینجایی میشه این هم واسه من یه باکس بندازی ببینیم زیر اون افتیاره میفته یا نه؟ بی زحمت بله ببخشید. بله بله. ممنون میشم. این متین آره هم که درست خط کشید. خب بعد توجیه چیه؟ میگی که این برداشته بعد آرس بالای این اینو میگیری. برداشته آرس بالای اونو میگیرم. آره که کامل ایگنور شده، یعنی اینجا اومده کامل الس کرده و رفته اصلا اونو نگاه نکرد. اوکی. آها اوکی مال اون چیز ببین بود الان این اورژینال. باکسی که من گرفتم فکر کنم همین جوری بشه. بهش نگاه کنید. اینجا این گلفش کرده، اینجا الستشو گرفتیم. گلف آخه کف زده اینجا. بعد یه رد چیزی شده ها. باید آره همین. آره باید QMش رو نهایت بگیریم دیگه، یعنی مثلا ما بگیم که یه چیزی رو اینجا بگیریم که این اومده داخل پاز دوباره اورژین کرده و ریخته، یعنی یه چیزی اینجاها قبوله که این گلفش نکرده باشه دیگه. نگاه کنی شما اینجوری آره شده درسته اون دقیقاً اورژین این بوده. آره اورژین و ریخته. یعنی آره اگر بخواید از این استفاده بکنید این آرس بالای اینجا هم بد نباید باشه که آقا من بگم بله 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 حتما بفرمایید. میشه تایم حالا اگر الان امکانش هست میشه تایم رو دیلی کنید الان هست. بذارید بعد اینکه تموم شد. نه، اینم زیاد جالب نشد. خب حالا شما بگید چیزتون رو ما ادامهش میدیم، نکته‌ای که دارید رو بگید. من دیلی میخواستم FL پشت سکیوریتی که گرفتید ما دو تا خب یه نکته داشتیم که واسه مقیاس میگفتیم که دو تا کینک روی هم، دو تا کینکی که اه، ساختار تامین نقدینگی دارن، این گلف بالایی میفته روی افوش میفته روی کیو ام پایینی دیگه، درسته؟ خب الان ما اگر این اف ال پشت سیکرت اون این گلف شده باشه افوش نباید بیفته روی این کینک پایینی، روی ساختار تامین نقدینگی پایینی. اینو میگید بله بله. و اگر بریم راست دقیقا میفته روی اینر اون پاز پی اچ الی که مونده، یعنی آره اگر من میخواستم برسم به اینجا در نهایت، یعنی آفرین اینجا برای دقیقا من من خیلی FPG آره خیلی اونجا به نظرم پایان اف اوش باشه. دقیقا. ما حالا اینجا داشتیم مثلا میخواستیم پی رو یه چک پیدا بکنیم میکنیم دیگه. آره آره نه پی زونمون رو پیدا بکنیم که این گلفی که اینجا آها اتفاق من فکر کردم دارید افتاده اف رو در نه آها دیگه. درست. آره آره. خب پس متین جان بریم اون ببخشید سطح رو ما بدیم یه بار جلو. دیگه آره آره ناحیه‌ای که داشتی رو مشخص کن. همین رنگی سبز این بود است. دیگه، این بود دیگه، درست.
پایینیش آره بود آره بالای. آره پایینی بود، درسته پایینی بود، درسته آره. آره درسته. چیکار کرده این دوستا؟ میفته هم زیر این افتیاره که شما قشنگ گفت. زیر این افتیا رفته. آره موافقم. آره یعنی اینر اینم باز همینجا میفته آره این همین، آره همین این دوتا دقیقا باید با هم دیگه چیز بشن، دقیقا باید همون بپوشونن. آره خوب بود، نه یکی مشخص کرده قشنگ بود. حالا اینر اینم یه لحظه تایم کم کنیم، آرس بالای اینم ببینیم که من همین افل پست سکرتر رو میگیرم متین حقیقتا اینجا. شما چی میبینی که بازم این اینجوری دیگه، اینجوری بخوایم حساب کنیم این افتیار نیست دیگه، یعنی این دیپی شده. این کینکی که ما توی تایم بالا افتیار میدیدیم خب این کنم اگه دیپی یه شد. تایم دیگه بریم پایین تر میبینیمش ها. من یک فکر میکنم ساعت اون بکنم. دهانش برداشته شده ها، ببین کف داده. در ادامهش رو ببین. ببین این الان آرسمون اینو که قبول دارید که آره سواب هم شده انگاری، همون سواب این رو بگیریم آرس، خوبه. این سواب آره همین خوبه فکر میکنم، نه عالی. دیگه آره بعدش چیو میگیریم؟ آها اینجوری حساب بکنیم یه کمی. بذار یه لحظه من آخه این ناحیه رو بدم عقب، یه لحظه شلوغ شد. خب ببین الان اگر که ما اینو سیکرت ببینیم، همین که رفته پشتشو زده. مهم. کدوم گرفتی؟ خب این آرسمون حال کرده بالاترین سقف رو زده، از این ور سواب شده یا نشده نمیدونم، نمیدونم که سواب شده آها ولی خب خوب شاید هم اومده نشده تو. ها. آره خوب اومده، ولی ببینین این افتیاری که اینجا یعنی باید بریم تا این پایین چک کنیم. میکنم دی پی باشه اون دیگه. ام، خب متین این گرفته دیگه، یعنی باید به آره نظر این لستیری که این بوده، آره گرفته لستیری دیگه. که آره این بوده گرفته دیگه. آره باید بگیریم باید گرفت. آره اگه سوابش دی کنیم. پی هم شده باشه دیگه گرفته باشم. آره باید سوابش خب حالا اگر که م، سوابش کنیم اینو بدیمش جلو. اون موقع دیگه میفته وسط اختیارمون. اینجا میشه پی ایزونمون دیگه، یعنی همین حالا اینم بزنه دیگه خیالمون راحته، یعنی این آرست بالای اون ورمون بود، اینم شد این کینک اینجامون و اینو من اصلا افتیار نمیبینم حقیقتا متین با این چیزی که انگاری الان نشسته. آره یعنی من فکر میکنم از پشت اومده این باکسر رو گرفته، یعنی اومده این سبز رو گرفته، من حس میکنم. آره اگه آره کانت هم داره تو تایم پایین اگر دقت کنی. خب این من اینو میتونم اصلا اینر این کینک ببینم دیگه اینجا. کانت هم این حالا یا خودش یه حالت لستریک فرم هم بوده دیگه، یعنی یه کن آره تا اینجا این. پرچم سلمان هم هست. آره یه آره اورژین باز داخل دل خودش داره، اون کوچولوی آخر. آره الان اونم یعنی این گلفمون میتونه دیگه باز شدن پی ای باشه به نظر. اون که قطعیه دیگه، بله بله. یعنی یه احتمالش هست آره اینجا دیگه رو یه دور نمیخواستم باز پایین کنه. نمیخواستم. آره آره یعنی امکان آره داره این آفرین. سطح رو یه بار این گلف کنه، یه ترس کوتاه بده بیاد پایین این گلف کنه، پشتمون رو هانت کنه و بره مثلا. درست. پس مثلا یه چیزی اینجا، حالا دیگه زیاد چیزش نکنیم دیگه ولی خب آره اینجا. سختش نکن. آره خب اینم که این گلف کرده این بالا رو، اینجا میشه پی ای زونمون. من بنویسم پی ای زون، بعد پی ای زون پی ای رو که بده بعد بشه سلش کنیم تا کجا، تا حالا این ناحیه پایینش هم مشخص کنیم. نیگه کن اینو دیلیش کنم یه لحظه. اینو ما این دوتا رو PHL اجرا داشتیم دیگه اگر خاطرتون باشه، کلا که داره به صورت یه اوردر فلو قیمت میاد بالا. ما اینجا یه PHL داشتیم از حالا توی پاز قبلی که این بود، یه دونه اجرای سفارش داشتیم این بود
تا اینجاش همه چی اوکی بود و قبلا هم بارها در موردش صحبت کردیم دیگه. PHL اجرا. حالا این پاز PHL ما اگر بخوایم اوردر فلویی هم در نظر بگیریم یه اینری داره که میفته زیر این FDR و توی این FVG که اینجا وجود داره که بله خیلی خوب دیدیم. دقیقا یه لحظه من فقط زومش کنم اینو دقیق تر بکشم. دارم اینو میبینم اگر موافقید. آره درست PHL آرس اون طرف بوده. آره آره مطلب خانم موافقین شما همینو؟ ببخشید من تکونش میدم هی. اون بالایی به نظرتون دهانه نیومده برش داره؟ دهانه آها تو بالا رفتن میگین، یعنی این میگین سوالو اگه رو میگین؟ آها بله. اگه مصرف شده باشه که پس اینر اجرا باید کار کنه دیگه. من چون نیا کنید اینو دارم افتیار لب این داستان میبینم، لب این پاز دارم میبینم، ترجیح هم اینه که اینو چیز نکنم، سواپش نکنم. حالا اگر هم میخوای سواپش بکنید اوکی، یا درسته کاملا سواپی که گرفتید. این چیه؟ این چیزی که امیر امیر چیو میکسا گرفتی؟ FL پشت سکرت گرفت امیر اینو داره میگه. امیر. خب بعد خب بگیم بقیه دوستانم نظراتونو بگیم به جمعنی برسیم. فکرته که گرفت، خب سمت راست تو این لگ سبزه که داره میره بالا یه کینگ حاصل شکست داره، اونو باید بگیریم. اینه نه خود افل فکرته. سمت راست توی کجا بکشید لطفا. آره انوتیت مگه نداریم؟ آره خدا درگیر. نداری یعنی چی؟ مم. اینجا تو این زرده میبینیم یه کینگ حاصل از شکست پیدا کنیم. اینجا حاصل از شکسته. این منظورت این حالا لستریکی که اینجا هست؟ نه سقفه که میخواد رد بشه، ما تو خب شونه چپ میخوایم ببینیم کدومش رفته سقف درست. دیگه. سقف این اینجا. تایم کم کنم. آره تا این کم بازم میبینیم. میفته رو همین ناحیه ما دیگه. آره آره تقریبا همونجا میفته، یه چیز دقیق تر باید توش بدیم. دهانه هایی هم که جای درستی برمیدارن از قبل مهمن به نظرم. آره یعنی امیر اینو سواپش کنیم آره الان. سواب آره به کنیم. نظرم امکانش هست که سوالش سوابش کنیم چون جای کنیم درستی ولی هرچی آره گرفتیم برای برداشته دیگه. در این حدی اگر آره از ببین دهانه جای درست بگیریم همین آرس خود خب دهانه. نیا آره. کن من اینه که به نظرم این که اوکیه دیگه، تا اینجا اوکیه، چون این RTP مونه، این گره شکست هولد کرده و این شده سواب. این شده سواب. حالا باز دوباره دهانه اونو شما میگی به عنوان دقیق ترین جا بگیریم دیگه. حالا ما اونور چون یه افتیاری داشتیم، من گفتم با هانت اون افتیاره چیز بشیم دیگه، یعنی ناحیه‌مون رو بگیریم. برای همون این ارزم حضورتون این اجرایی که این بزرگرم بخوایم بگیریم دیگه نصفش اونور به خاطر اون افتیاره میره، مهم. بازم میرسه به همین ناحیه‌هایی که حالا مشخص کردیم. حالا همین دوتایی که گرفتیم ناحیه‌های خوبی بنست. آره. ولی من اینم اضافه بکنم، حالا این قطعی نیست، همیشگی نیست ولی وقتی پیچلی اینرش برداشته میشه یعنی ایگنور نشده دیگه، یعنی ما بعد از اجرا باید بیایم یه سفارش ایگنور شده برداریم. میخوام بگم شاید هم مثلا نرسه به اینجا، شاید هم برسه. یعنی این دهانه هایی که جا درست برمیدارن دقیقا بعضی وقتا میان دوباره برداشته میشن، مثلا یه سفارشی توشون هست که واقعا جا مونده هنوز، ولی بعضی وقتا هم واقعا پاکسازی شدن و از بالاتر قیمت میگیره. آره این هم جای خوبی به نظر میرسه چون اینجا این محمد شده جان اینجا رفته هانت کرده. میگم که یه داستانی که هست اینو شما PHL گرفتین خب بله پایین. بله البته مربوط به پاز اینجا بوده، یعنی داخل حالا این در پاز. نهایت درست. بعدش اجرا، شما زیر اینر و اجرا رو که بزنه دیگه پازتون تا زیر PHL باز میشه دیگه، درسته؟ بله. یعنی دیگه ما خیلی پس باید بیایم پایین اگه بیاد تا اونجا.
اگر بیاد تا اینجا که میخوایم کار بکنه دیگه، یعنی نمیخوایم میگم این ما باز بشه. سقفمون این گلفه دیگه، دنبال یه فیگوت میگردیم که بریم دوباره سقف بالاتر بدیم. بالا این گلفه، بعد اینجا رو به عنوان پی ای زون مشخص کردیم که هنوز پی ای نداده قیمت، یعنی اگر اومد زیر اینو زد پی ای میشه دیگه، احتمال سقف بالاتر رو نمیدیم. بعد بیاد مثلا یه ریتریسی بده، یعنی یه همچین چیزی، مثلا بیاد اینو پی ای کنه، پی ای بده، پی ای مخالفه، بعد یه ریتریسی بده، حالا الس بگیره، بعد بیاد مثلا پایین اینجا رو دیگه منظورم میکنه منظورم میدونی پیکوت کنه چیه؟ بره. میگم که شما اینو خب اینو پی اچ ال خب گرفتیم، اینو اجرا بله، گرفتیم، خب این مگه نمیشه اینر اجرا؟ اینر پاز پی اچ المون میخوایم دیگه، خب اینر دیگه پاز حالا هر اجرا رو نه. میگم زیر این که بخوره پاز ما تا پی اچ ال باز میشه دیگه. پاز نه ما آخر نه ندید. نه نه دیگه، نه این نه دیگه اینو همین حرف اینر همینو پی میگه اچ دیگه. قدیمه. شما اینر اضافه نه اینو آره ببین حرف شما پاز قدیمه. وقتی اجرا این داریم آره درست. بیت کوین از پایین که داشت میومد، من ویدیو امین رو 100 دفعه دیدم. ببین از پایین که داشت میومد میگفت که اینر وقتی از پایین باز شد دیگه شما تا اون پی اچ ال سقف پی اچ التون پازتون بازه کلا. اینر آ- پاز پی اچ ال باید باز بشه آ- تا آ- کل پاز باز بشه. آقا احسان، اون حرف قبل بود توی LFD، حرفش رو حرف عوض شد و شد این حرف که باید پشت اجرا یا پشت PHL بخوره کامل، یعنی پشت اجرا بخوره که بگیم نه این یعنی گلفه. عوض شد پس داستانش. بله اون بله. آره مربوط به دیدگاه اصلا آره قدیمشون بوده آره شاید. اصلا اون سکرت قدیم بود، یعنی PHL نبود. یه سریاشو شما میگفت میگید در واقع افتیاریه که ما قبلا اینر میدیدیمش. الان ما درست؟ باید ثابت کنیم که اینر PHL دست نخورده یا ایگنور شده. درست میگم؟ اگه اینرش بحث شده که اصلا تو فاز اشتباهی هستیم. حرف مگه همین نیست؟ ببین این چیزی که متین جان میگه ما قبلا هم در موردش صحبت کردیم. خب فعلا مثلا در حد یه حالا تیپسیه که برای خودش داره مثلا آره روش تیپس، تحقیق میکنه. خب آره کلی نیست. آره من گفت دقیقا من دارم آره نگاه کن، این اینری که اینجا دست خورده، یعنی اینجا اومده پیچ دوباره مثلا سواب شده، اون دوبار ایگنوری که مد نظر ماست توی این لگه دیگه. یعنی شما فرض رو بر این بگیرید که ما اینجا یه اینر، یه حالا آرس بالایی داریم برای این کینگ، برای این پی اچ ال در نظر بگیرید، رفته بالا قیمت، اومده اینجا اجرا شده، آره ایگنور کرده. اجرا شده، اینو هانت کرده، یعنی یه بار توی این مسیر هانت شده، یه بار توی این مسیر، این اینری که اینجا داشت، آرس بالایی که اینجا داشتیم. بعد دفعه سوم این باید یا کار بکنه یا این گلف بشه. اگر کار بکنه که خب میتونه قیمت، اگر بالا از این گلف بیاد میتونه کار بکنه بره تارگت بده. ولی اگر قیمت بالا از تارگت بیاد ممکنه که این گلف بشه، یه ریتریس عمیق بسازه و بعد پاز کل این داستان بازه دیگه. و این چیزیه که اون شما دنبالشید. یعنی اینجا رو بعد میگیریم یه اوردر فلو، اینجا باز میشه یه ریتریس میده میاد تا ته این پی اچ ال تارگت میده به ما. بعد حالا چیزی که میخواستم بگم اینه که حالا من خودم فکر میکنم و در مورد این چیزی که حالا متین میگه، شما فرض رو بر این بگیر که این اینر ما بوده رفته بالا، حالا این دهانه مثلا مثل همچین چیزی که اینجا دیدیم اومده اینو برداشته و رفته. دفعه بعد که ایگنور شده، من بازم میگم که چون اینرم فقط سواب شده دیگه، یعنی صرفا فقط این اینر من سواب شده، باز هم این کینک میگم دوبار ایگنور شده، چه توی مسیر اومدن چه توی مسیر رفتن دوبار ایگنور شده و حالا بله ناگهان الان مثلا منطقی میشه این. آره این منطقی. دقیقا اگر که تو این پایین و بالا رفتن واقعا این گل فری تریسی نده، این قطعیه، یعنی این افل پشت سکرتمونه صرفا دقیقا. یعنی الان این میشه اون سکرت قدیممون و اون میشه افل پشت فعل سکرتمون. پشت سکت. دقیقا بله. دقیقا. خب محمد جان من یه پس چیزی بپرسم. بله بله بفرمایید. ببخشید چرا اون ساختار تامین نقدینگی پشتی در نظر نمیگیرید کیومش رو؟ اصلا از این تیپس استفاده نمیکنید که دوتا کینک روی هم باشه؟ والا اون من پشتی رو میگم. نمیکنم این کار، آره نمیدونم، میخوایم بریم اینم در بیاریم ولی من اینو تست نکردم تا حالا این چیزی که شما میگید. یعنی این که بخواد بیاد که رو اینو تست نکردم، حالا میخواد بریم این کیو ام اینم مشخص بکنیم. نه اگر کیوم رو احتمالا مشخص کنید فکر کنم اون افتیار آهن دی پی میشه. حالا چک اینو کنید. میگی اینو میگی. بله بله. آه خب
فقط یه لحظه من این تایم رو ببرم ویکلیش کنم اینجا، اینجوری افتیاراش خیلی قشنگتر مشخص میشه. این افتیار ویکلی که بکنیم این که دیگه قطعا برای من افتیاره، یعنی تا زیر این که باید اون بیاد بالایی فراهم. آره. خب یه فضای اینجا داریم دیگه الان، کل بحثمون سر این فضای اینجاست که حالا شما میگید بیایم از اینجا یه کیو ام مشخص بکنیم که میگم من این کار نکردم تا حالا. میگم این که مال ولی این لگ نیست، این یعنی آره یه این دو تا باکس که لگ مال داشت. الان نیست. آره مال وقتی بوده که داشتیم میرفتیم بالا و هنوز توی این پاز بودیم، ببین یعنی میگم صرفا شاید ازش. مثلا یه چیزی که خودشون تحقیق کردن برای این دارم من پیگیری میکنم و آها مثلا جواب گرفتن ازش و الان میخواد مثلا. من چیزی که فکر میکنم رو بگم، اگه میشه این همین، بله. من نفهمیدم کی بودن، اگه میشه حالا راهنمایی کنین. من میگم اگر که این یه ساختاره بدون توجه اینکه اصلا چی توش خورده و چه تا حالا چه چیزی بوده، به نظرتون وقتی از زیرش خارج میشدیم تنها چیزی که میتونیم ازش بگیریم این که این کیو ام یا کار بکنه یا این گلف بشه دیگه، که همین. شده که یعنی اینجا این این گلف گفت. شده، رد شده، تمام. بعد دیگه دوباره چرا ازش بخوایم فیلیپ بخوایم؟ یعنی شما منظورتون اینه که این دوباره بخواد فیلیپ بشه، درسته؟ امین جان یه چیزی گفتن دو تا کینگ که پشت هم داشته باشیم. خب ما هنوز باید اینا شکسته بشن روی بالا که ما بخوایم از پایین بایشون رو بگیریم دیگه. الان بالایی وقتی این گلف شده کیو ام پایینی نباید کار بکنه. نه چیزی که مثلا اگر بخواید به عنوان قانون بهش نگاه بکنید، من ندارم یه همچین چیزی رو. اگر میخواید به عنوان یه تیپسی که حالا خودتون به یه نتیجه رسیدید کار بکنید، میتونیم الان بریم مشخص بکنیم ناحیه رو. و میدونید اگر اون بک تست PHL گرفتید. اجرا اینری که شما دارید در نظر میگیرید، حالا اون چیزی مهم. که من بک تست گرفتم، این کینگ ها باید یه سنخیتی با هم داشته باشن، یعنی از نظر اندازه حداقل باید یه جورایی شبیه هم باشن. این خیلی الان اینر پایین میفته واسه من. اما اگه از پشت کیو ام در بیارم باز یه ذره جاش بهتر میشه. حالا اون چیزیه که من خودم فکر میکنم اینجوری اون باشه، چیزی نمیدونم که شما درسته یا میخواین غلطه. کیو ام در بیارین تو این لگ باید بیفته. بذارید من مداد زرد معروف رو در بیارم. بالا این گلف داری کیو ام اینجا باید بیفته که میخوای پشت این گلف بیاد این کیو ام کار کنه تو لگ جاری. این حوالی باز باید بیفته تو این حالا این چیزی که ما لوهای لوهای گرفتیم هم هایر. عملا، آره عملا کیو ام دیگه، یعنی نیا کنید یه همچین ساختار کیو امیه دیگه. نمیدونم، ببین من چیزی که میدونم اینه که اگر بحث این گلف یه تیپسی بود، فقط چیزی که الان در مورد صحبت که شما میگید تیپسی بود، میگفت که انتهای این گلف میتونه مثلا کیو ام یه مثلا ساختار بالاتر از این باشه. خب یعنی دو تا کینگ روی هم سوارن بر فرض، این کینگ اصلیتون این پایینی است، یه کیو امی داره یه جای درستی داره و اینم یه جای درستی داره و این دوتا روی هم سواره. اگر بخواد این پایینی رو این گلف بکنه و انتهای این گلف بده، مثلا میره خودشو میرسونه به این کیو ام این بالایی و این میشه بله انتهای بله این اینو گلف ما. گفتن. درسته. یه خب جای دیگه هم گفتن که اگر دو تا ساختار تامین نقدینگی روی هم داشته باشیم، که میگفتن بحث مقیاس همینه، اگر جای درست ساختار تامین نقدینگی بالا این گلف بشه، جای درست ساختار تامین نقدینگی پایینی باید کار بکنه. یعنی مهم. مقیاس رو تا جایی که میدونم آیه همتی اینجوری آره گفتن آره دیگه. آره ببین اینم گفت دیگه، اینم من یادمه دیگه، گفتن که این به عنوان یه تیپسه. خب من این جملهش حالا امیر نیکنام هم هست دیگه، حالا دوستان دیگه هم نمیدونم یادشون هست یا نه. گفت این به عنوان یه تیپسه که نمیشه 100% و قطعی در موردش صحبت کرد و من احساس میکنم این صحبت رو به خاطر این کرد که یکم این کلاف سردرگم مقیاس رو برای یه عده‌ای راحت‌تر بکنه دیگه. خب آها چون درست. یه زمانی این قضیه یکم این بحث مقیاس خیلی چالش بزرگی شده بود برای همه. بعد گفت آقا این مثلا به عنوان یه تیپس مثلا میشه این کار کرد که اگر اون پازو این گلف کرد برگرده و کیو ام یه پاز قبلیشو بگیره. یه همچین چیزی شما هم توی درست. ذهنتونه دیگه، بله درسته؟ دقیقاً. بله آره. بله بله. ببینید در صورتی که این دوتا کینگ هم مقیاس باشن باید هم این که اتفاق هستن، به بیفته. نظر من هستن. خب این نظرت میشه در مورد مقیاس پس بگی اگه به من نظرت فکر میکنم، هستن. نمیدونم، حالا اون چیزی که فهمیدم مقیاس فقط فکر میکنم اندازه کینگ ها هستش. حالا اون چیزی که فهمیدم تا حدودی. مهم. ببین میگم سختش نکنیم دیگه. من
آره اه، آره آره، دفعه فقط یه قبلم تیپس رو. آره خوب بود نکته که گفتید، ولی خب حالا باید خودتون یکم روش کار بکنید، یکم بک تست بگیرید ببینید واقعا این چیزی که حالا امین جان به عنوان یه تیپس گفتن و شما هم الان یادآوری کردید، مثلا از هر 10 تا موردش چند تا جواب میده واقعا. اگر دیدید مثلا یه فراوانی داره واقعا این چیزی که میگید، خب میشه به عنوان اووردش توی اون مثلا دسته‌بندی قانونا. ولی اگر میبینی مثلا فراوانیش کمه، خب طبیعتا زیاد نباید ذهنتون رو درگیر بکنید، چون این ور داستان خیلی سرنخهای بیشتری برامون هست که بتونیم ناحیه‌مون رو پیدا بکنیم. حالا این چیزی که میگم حرف خودم هم نیستش. امین جان یه دوستی داشتن به اسم آقا امیر، اگه یادتون باشه، که بله. حالا الان خیلی با هم اوکی نیستن. ایشون توی آکادمی الان، حالا اون صحبتایی که من باشون داشتم میگفتن مقیاس رو اینجا فقط روی اندازه کینگ ها و فلک نمیتا دارن در نظر میگیرن، هیچ چیز خاصی نیست مقیاس. مهم. حالا رو اون حساب منم یه مقدار بک تست گرفتم، دیدم خیلی هم چیز بدی نیستش. خواستم بگم بهت. آره مرسی، ممنونم. خواهش آره میکنم. من اینو ببینید، اینو من منم یه گفتم. سوال. بله بفرم. یه چیزی حالا راجع به همین نکته که گفتن، فقط میخوام ببینم اشتباه نکرده باشم. بر اساس گفته سلمان میگه وقتی که ما یه سطحی واسمون شکسته میشه، باید برگردیم به ناحیه‌ای که اجرای سفارشات اون، یعنی تصمیم گیری شده بوده واسه یه شکست این سطح، که معمولا بله جایی که پیدا میکرد حوالی الس بود. حالا ما اینجا اگه حساب کنید شما، ما این یه FL داشتیم که سقف زده و شکسته شده، السش هم یه چیزی توی این نواحیه دیگه واسمون. من فکر میکنم واسه دقیق تر شدنش بود که آقای همتی گفت بیاید از قبل که این اف ال ایگنور شده، که حالا یک بار دو بار یک بار که نه، دو بار و سه بار ایگنور میشه جای دقیق اون حالا اجرای سفارشات الس کینک جدیدمون، که با همون اجرایی که خودشون میگفتن هم تقریبا یه چیزه. من فکر میکنم فقط منبع این هست که ما از اینجا میگیریم، وگرنه دقیقاً. در واقع داریم الس همینو میگیریم. آره السه خب یه جاهای چپ و راست میزد دیگه، یعنی ما مثلا آره توی الان همون برای دقیق شدن جاشه. آره مثلا توی اون سبک قدیم یا مثلا ستاپ های قدیمی که امین جانم خودش مثلا مطرح کرد و من خودم یکی از طرفدارای پر و پا قرص اون ستاپ بودم، اینو دوستانم گفتم دیگه، مثلا میگفتن که افل پشت سکرت که قیمت میومد پشت یک کینکی رو میگفت هانت میکنه، و مثلا یه سری شروطی هم براش گذاشته بود که این حرکت شارپ باشه، بعد